درود به همگی و به یاد جاویدنام‌های کشورمون. الان 5 ماهه که ما تمام ویدیوهای سفرمون رو قطع کردیم توی کانال یوتیوب، با اینکه کلی از این ویدیوهای سفرمون کامل آماده شده بود و مربوط بود به قبل از این خیزش مردمی، ولی دیگه تمام ویدیوهامون رو متوقف کردیم. هیچ کدوم از سفرامون رو نذاشتیم که تمام تلاشمون رو بذاریم و ویدیوهایی رو درست بکنیم برای حمایت از این خیزش مردمی. این سفر پرو که قسمت سومش رو توی این ویدیو می‌خوایم براتون بذاریم، مربوط به 6 ماه پیش. قسمت 1 و 2 رو قبل از شروع خیزش مردمی گذاشته بودیم و قسمت سوم و چهارمش هم آماده پخش بود که دیگه با شروع خیزش مردمی گفتیم که فعلا اولویت کاملا یه چیز دیگه است. منتها توی این مدت انقدر که این شرایط طولانی شده که خیلی از افراد مجبور شدن برگردن و تا حدی فعالیت‌های خودشون رو توی یوتیوب ادامه بدن، به خاطر اینکه کار و درآمدشون وابسته بوده به یوتیوب. منتها ما چون که درآمد اصلیمون به یوتیوب وابستگی نداشت، ترجیح میدادیم که فعلا هیچ فعالیتی در رابطه با سفر نکنیم و کل تمرکزمون رو بذاریم که بتونیم در راستای خیزش مردمی تا جایی که میتونیم موثر باشیم. اما بالاخره بعد از 5 ماه به این نتیجه رسیدیم که الان یه تعدادی از ویدیوهامون رو بذاریم فکر بدی نیست، به 2 دلیل اصلی. یکی این که درست درآمد خودمون به یوتیوب وابستگی نداره، ولی چند تا ادیتور توی ایران داریم که اصلا منبع اصلی درآمدشون از طریق کانال ماست و اونا به این درآمد وابستگی دارن و حتی تو این مدت هم که خودمون فعالیت رو قطع کرده بودیم و درآمدمون از یوتیوب تقریبا به 0 رسیده بود، باز سعی کردیم که اونا رو حمایت کنیم که از درآمد نیافتن و الان برای ادامه حمایت مجبوریم که یه مقداری این ویدیوها رو پخش کنیم، یکم از اون درآمد برگرده. و اینکه خیلیا هی پیام میدن، میگن چرا دیگه کلا ویدیوهاتون رو نمیذارین؟ ما منتظر قسمت سوم پرو بودیم، منتظر سفر نیوزیلند و استرالیاتون بودیم. ما می اومدیم اینجا یکم ویدیوهای شما رو ببینیم، حالا هوامون عوض بشه تو این شرایط و چرا شما دیگه کامل فعالیت متوقف کردین؟ به خاطر همین دیگه گفتیم حالا فعلا اینجا یوتیوب دیگه، بالاخره هر کسی میتونه انتخاب کنه یه ویدیو رو ببینه، هر کسی میتونه انتخاب کنه نبینه. به خاطر همین جا داره که حالا ما این ویدیوها رو بذاریم، ولی مطمئن باشین که همچنان اولویت اصلیمون توی شبکه‌های اجتماعی اینه که از مردم حمایت کنیم و میدونیم که واقعا پایان این مسیری که شروع شده چیزی غیر از پایان جمهوری اسلامی و شکوفایی زندگی مردم توی ایران نمیتونه باشه و به خاطر جاویدنامه هم که شده واقعا نمیتونیم دست از تلاش برداریم. منتها به این نتیجه رسیدیم که فعلا که منتظریم ببینیم شرایط به چه شکلی جلو میره، ترامپ چه کار میکنه، مذاکرات چی میشه، کی قراره دوباره فرصت برای فعالیت اصلی مردم داخل ایران فراهم بشه. توی مدت که منتظریم بعد نیست که این ویدیوها رو آپلود کنیم و یه ذره تعداد گزینه‌هایی که مردم دارن برای دیدن ویدیوها و عوض شدن حال و هواشون بیشتر بشه و همچنین هم بتونیم از ادیتورامون داخل ایران حمایت کنیم که به هر حال بیشترین قشر جامعه که به خاطر حرکت کثیف جمهوری اسلامی که اینترنت رو روی همه بست آسیب دیدن، کسایی بود که کار آنلاین داشتن، من جمله ادیتورامون، الان یه ذره دوباره تماس باهاشون حاصل شده و تونستیم که یه مقداری فعالیت مشترکمون ادامه بدیم. ولی فعلا ویدیوهایی که قراره پخش کنیم همشون حتی قبل از خیزش مردمی آماده بودن و ما پخششون نکردیم، ولی الان تازه می‌خوایم از اونها شروع کنیم که حتی از قبل آماده پخش شدن. الان قسمت سوم و چهارم پرو و جنگل‌های آمازون رو براتون میذاریم. این قسمت پرو در نواحی کوسکو، ماچو پیچو اونوراست و قسمت بعدیش آمازون، جنگل‌های آمازون هستش و اتفاقاتی که اونجا افتاد که خیلی اتفاقات جالبی بود. با قبیله‌های آمازونی، قبیله‌هایی که توی جنگل‌های آمازون زندگی می‌کردن آشنا شدیم و خیلی ویدیوهای جالبیه. و بعدش میریم سراغ نیوزلند و استرالیا و یه سری جزایر اقیانوسیه که بازم فوق‌العاده تجربه‌های خاص و عجیبی هستش. خیلی دوست داریم باهاتون اونا رو هم به اشتراک بذاریم. قبایلی رو که توی این سفر دیدیم و تجربه‌های خاصی رو که داشتیم و بتونیم باهاتون به اشتراک بذاریم. خب بریم پس فعلا این قسمت سوم پرو رو ببینیم و به امید روزای بهتر برای همه مردم وطنمون، به خصوص اونایی که بیشترین آسیب رو توی این شرایط دیدن. به امید روزای بهتر. بزن. خوش اومدید به ناحیه کوسکو، پایتخت سنتی کشور پرو. اینجا نزدیک به یکی از عجایب هفتگانه دنیا یعنی ماچو پیچو. توی ویدیو قبلی راجع به تمدن فوق‌العاده شگفت انگیز پرو صحبت کردیم. حالا این دفعه اومدیم یکی دیگه از نواحی پرو که هم با ماچو پیچو آشنا بشیم، هم تعدادی از زیباترین مناظر و شهرهایی که تو کل زندگیمون دیدیم و ببینیم. مثلا الان تو شهر پیساک هستیم در نزدیکی کوسکو و چند تا دیگه از شهرهای باحال اینجا هم قراره ببینیم. لایه‌های
همه تمدن، معماری، شهرسازی، خوراکی، فرهنگ، لباس، همه چی اینجا در هم آمیخته و باحال ترین تجربه رو میشه داشت و اینم شد بهترین معرفه. من نیکا هستم، من حسین از کانال پرشین اکسپلورر. با ما همراه باشید. خوش اومدید به پرو، ماچو پیچو. گوشت اینا رو میخورن اینجا، گوشت خیلی خوبی هم داره. شهر کوسکو همچنان اون حالت سنتی رو داره. این ساکسایوامن بزرگترین زمین برگزاری مراسم رو داشته. برگشتیم هتل، الان داریم میریم دوباره بیرون که برسیم به برنامه. وای منظره رو بعد داره نگاه میکنه. میدونه که قراره شب گوشتشو بخوره. آخه چقدر نازه، داره سعی میکنه شیر بخوره. Muchas gracias, hermano. Mi nombre es Lucía. لوسیا. یا سوی حسین. حالا خیلی واقعا مردمش گفتی خیلی مهربون بودن. به به قهرمانامون رسیدن. شاکریم. آقا دمتون گرم. 55 دقیقه اومدیم. 55 دقیقه. اسکلت سر بچه‌ها رو همجوری میفشردن و میپیچیدن تا این کش بیاد، همجوری فشرده بشه کش بیاد. خوش آمدید به کوسکو. همین الان رسیدیم با کل همسفرامون به این شهر. با همین هواپیمایی که اینجاست هم اومدیم و دیگه میخوایم بریم ماجراهامون رو توی کوسکو و ماچو پیچو شروع کنیم. خیلی هیجان دارم برای این قسمت سفر. رسیدیم به هتلمون، بارون هم داره میاد. چه جای باحالیه. واو. Buenas noches. کلیساس هتلمون خیلی باحاله. نگاه از اونم داره میگه. من واکنش بچه‌ها رو فیلم بگیرم وقتی میان اینجا. بفرمایید منم بشمام ریخت. خوش آمدید. اینجا بله. همه واکنششون همینه. هیچ که باورش نمیشه اینجا هتله. اینجا هتله؟ آره بیشتر بخوره کلیسا باشه. هست. گفتم اینو بدم به عیسی مسیح. اول باید دعاگو باشیم آره که هواپیما برای ورود به اتاق باید دعا کنیم به جای اینکه کلید بزنیم. زیارت قبول. خوش اومدی. به هممون چایی هم دارن میدن. چای خوش آمدید. توی این بارون این چای خیلی میچسبه. خیلی خیلی جالبه. خیلی خوشم. چه بارونی هم داره میاد. نگاه کن. همه اتاقاشه. بریم اتاقمون رو ببینیم. Gracias. چه خوبه. چند شب قراره اینجا باشیم؟ ولی واقعا اینجا چقدر جذابه. اصلا هتل و نگاه. این هتل قبلا کلیسا بوده و الان دیگه به سبک هتل در آوردنش. یه هتل 5 ستاره است که دیگه اینجا رو این توری که باش اومدیم فانوس برامون برنامه ریزی کرده. ببینید اینجا اولین هتلیه که کنار وانش از این نمک‌ها هم گذاشته که قشنگ بریزیم توی وان و دوش بگیری. خیلی خوبه. بریم تو وان ریلکس کنیم. کلا همه چی تمومه دیگه. این هتل خیلی جذابه. خب راضی بودی؟ خیلی واقعا ذوق زدم که قراره اینجا 2-3 روز زندگی کنیم. گفتیم یه هتل خیلی خوب بگیریم حالا که همسفر داریم. و اونایتون هم که دوست دارین با ما همسفر بشین برای سفرهای آینده، پیج اینستاگراممون رو براتون میذاریم. اونجا برنامه‌های بعدیمون رو اعلام می‌کنیم. این
اینجا رو ببینین، این دوتا رو گذاشتن که اگه خواب باشین اینو آویزون کنیم پشت در که مزاحم نشن. اینم که یه خانومه که داره تمیزکاری میکنه، اینم گذاشتن که اگه بخوایم بیان اتاقو تمیز کنن. خیلی جذابه. به به. راه افتادیم توی خیابونای خوشگل سنگ فرشی کوسکو با معماری استعماری حس و حال قدیمی. آره اینجا همه کفش هم فرشه. کف فرشه. سنگ فرش. دیگه روزگار خوشمون تموم شد دیگه، ما برامون بغل که بریم که وسط خیابون داشتیم میرقصیدیم، تو حال خودمون بودیم و حال می‌کردیم. معماری شهرش جذابه، خیلی باحاله خیلی واقعا. تاریخیه. تو بارون قشنگتر هم هست، رفلکشن زمین و این رنگا و اینا خیلی خوبش میاد. برای شام اومدیم یه رستوران که نوشته بود رستوبار مانا پروویان کوزین. دوستان هم سفرهای عزیز میزنیم به سلامتی یه سفر خوب با هم. صبح شد و اومدیم اینجا صبحونه بخوریم توی این فضای خیلی منحصر به فرد هتلمون. صبح بخیر. برید. چرا مفصل صبحونهش؟ من اینجا رو ببین چقدر. صبح همگی بخیر. صبح بخیر. بونوس دیاز. به به. میوه های استوایی، مشتاقم از این میوه ها بزنیم. اینا گلدبری هم که اصالتا مال همینجا اینایی که گلدن بری ها که هر کی یه اسمی براش گذاشته، گوزبری هم بهش میگن بعضیا. من انقدر با این میوه های استوایی هیجان زده شدم یه بشقاب پر فقط میوه برداشتم. خیلی باحال بود، رنگ و وارنگ از همه رنگ. وای کاش که این میوه‌های ما هم شیرین و پشتم و انواع و اقسام و اینا داشت. کل روز امروز هم میخوام با میوه شروع کنم، یعنی هلتی. نوش جان. ساله. ¿Cómo se llama? Juliana. ¿Coniana? Sí. Ah, muy bonita, gracias. خب زدیم بیرون صبح روز اول. به به توی کوسکو. همه خوب خوابیدین؟ چقدر خیابونش جذابه. چه باحال. اینجا هم پر لاماه. وای چقدر لامه‌هاش خوشگله. خیلی قشنگه.
خیلی باحال بود. اینجا رو تورمون فانوس ترافل بهمون هدیه داد. روی برنامه اولیه نبود. مراسم باستانی اینکاهاست که مربوط میشه به عناصر مختلف حیات، از آب و آتیش و باد و همه اینا گرفته. بعد صداهاشو با ابزار مختلفی که ساختن در میارن، صدای آب در میارن، صدای باد در میارن. خیلی ابزاراشون باحال بود. حالا الانم قراره چشمامونو ببندیم برامون مراسم پاکسازی روح انجام بدن. این شبیه همونی که تو مکزیک انجام میدن. چه حسی داری؟ چی مدیتیشن داشتم دیگه، آرامش بخش. این مراسم پاکسازی روحش خیلی حس جالبی داشت. همجوری توی صورتت یه جورایی این 4 تا المان طبیعت، باد و آب و آتیش و همه اینا رو یه جوری میاره تو صورتت. یکم بادت میزنه با اون پرا، بعد آتیش میاره تو صورتت، صدای آب در میاره. احتمالاً یه کاری هم در رابطه با زمین انجام میده. و کل این مراسمی که دیدیم، حتی اون قسمت اولش که داشتن برامون اون مراسم قبلیش انجام میدادن، همش مربوط به همین 4 تا عنصر طبیعت بود: آب و آتیش و باد و زمین. و برای هر کدومش یه ابزار خاصی داشتن که صداهای مربوط به اون المانا رو در می آورد. و خیلی برام جالب بود که مثلا چه جوری میتونستن با این ابزاراشون صدای آبو انقدر قشنگ شبیه سازی کنن، صدای باد و خب البته صدای حیوانات، شاید مثلا اون بخش زمینش. البته صدای جگوار هم که در میارن در واقع به عنوان نمادی از صدای زمینه. جگوار نماد عنصر زمینه و مثلا عقاب نماد عنصر باده. به خاطر همین از اون پرا استفاده میکنن برای شبیه سازی حالا خود باد که توی اون مراسم پاکسازی روحش بود. و خیلی کلا جالبه دیگه. مراسم باستانیشون که ریشه در هزاران سال دارن رو اینجا تجربه کردیم. حالا در مورد این آلپاکاها هم یه توضیح بدم. اینا حالا آلپاکا داریم و لاما داریم. این قهوه‌ای الان ترکیب آلپاکا و لاماه. اون یکی آلپاکای خالصه. اینا هم حیوانای بومی آمریکای جنوبی ان که در واقع شترای آمریکای جنوبی ان. جد مشترک با شترای خودمون دارن قبل از اینکه پخش بشن تو قاره‌های مختلف. و گوشت اینا رو میخورن اینجا. گوشت خیلی خوبی هم داره، مثل همون گاو و گوسفند و ایناست. ولی بیشتر از همه پشمشون خیلی ارزشمنده. به خاطر همین تو جای دیگه دنیا گوشتش زیاد پیدا نمیشه، چون هر جا هم اینا رو بردن بیشتر برای اینه که رشدشون بدن از پشمشون استفاده کنن. مثلا این آلپاکاها با اون که از اصالتا مال اینجاان، توی ایتالیا و نیوزیلند هم خیلی زیاد پیدا میشن. الان بزرگترین صادرکننده آلپاکاها نیوزیلنده به جای اینکه مثلا پرو یا آمریکای جنوبی باشه. و توی نیوزیلند اینا زیاد پیدا میشه. تو قرن 19 هم از آمریکای جنوبی برداشتن بردن اونجا، شروع کردن اینا رو توی نیوزیلند رشد دادن. و بعدش ایتالیا از نیوزیلند میبره اونجا و توی ایتالیا شروع میکنن به پرورش این آلپاکاها. حالا آوردنمون یه دونه مغازه که کلی لباسای مختلف با پشم لاما داره. خیلی هم گرون فروشه. الان یه لباس اونور بود، اون لباسای پشمی اونجاش میگفت $3000. یه دونه لباس اینور میگه $12000. اینا رو میده $3000. میگه پوست بیکونیاه. نمیدونم شاید اینه. باورم نمیشه یه سریا خریدم دارن میکنن از اینجا. نیکا اینا دارن خرید میکنن. توریستای آمریکایی هستن. یه چایی بخوریم حداقل وقتمون اینجا تلف شد. ما خرید نمی‌کنیم، حداقل چایی رو بزنیم. چقدر هم لیوانش خوشگله و طعم چایش چقدر خوبه. چقدر لیوانش به لباست میاد. انگار لباست واقعا پروییه. اینم لباس تو میاد. یکی قشنگ خواسته لباس توئه. من لباس مراکشیمو پوشیدم شده لباس پرویی. نیکام لباس ازبکستانیشو پوشیده
ازبکستان بود یا تاجیکستان؟ نه از مراکش خریدم. تو هم مراکش آره. خریدی؟ جفتمون پس از مراکش. نظرت میفهمن که اینا پرویی نیست؟ می‌دونی چرا دیگه؟ نه. مراکشی‌ها فرنگشون رفت تو اسپانیا، از اسپانیا رسید به آمریکای جنوبی، واسه همین شباهت‌های زیادی بین لباس‌های اون طرف‌های سمت مراکش و اینا با آمریکای جنوبی وجود داره. خب خیلی عملی میشه جون. Vamos y sin censura, yo te hago todo a ti dulzura. Que pa' eso esto yo solo cuéntatelo. Y si tú quieres te pone a buscar. Es como tú lo mueves a pa pam pam, haciendo locura en la mañana. به این چه جالبه، این لباس مراکشی من این لباسای پرویی که این آقا داره میفروشه خدایی شباهت داره. این $15 میگه. چه نرم و باحالم هست، نرمه. چه قشنگه. این چه قشنگه، کلاه هم داره. من اونو بگیرم؟ زیپ هم داره. اینم 15. آره. آره. سالم باشه. این هم زیپ داره هم کلاه داره، میده $15. فقط اینو پشت کن. خیلی خوشگله. نه همین خوشگله، بگیرش. خیلی قشنگه. تپه‌هاش چقدر قشنگه. الان اینجا اومدیم مرکز شهر تاریخی، همینجوری داریم برای خودمون اینجا میچرخیم دیگه. یکم لباس خریدیم، یکم با این فروشنده‌ها چک و چونه زدیم، یکم هم سیریشن، ولی یکم که بهشون میگی نه و نه دیگه میرن. حداقل از جاهای مثل مصر خداوکیلی بهتر بودن، به اندازه اونا سیریش نبودن، ولی فضای باحالی داره اینجا. تپه‌هاش هم تپه‌ها خونه‌هایی که اون تپه‌هاست دیشب نمی‌دیدیم، الان تازه داریم می‌بینیم. حالا بعد ناهارم قراره یه تور بریم که آثار تاریخی اینجا بیشتر آشنا شیم. یکی از همین خانومایی که اینجا چیز میز میفروختن در واقع داشت دنبال مشتری میگشت برای ماساژ. ما هم دنبالش اومدیم اینجا ماساژ. نیم ساعت $6. ببین چقدر خوشگله اینجا. آره. تختاشو عروسک گذاشته، گل گذاشته. خداییش خوبه، این فضاشو خوب درست کرده. $6 میارزه نیم ساعت. حالا امیدوارم ماساژش هم خوب باشه. آخر ماساژر بیخیال شدیم، طرف برداشت منو آورد گذاشت جلومون. اون ماساژی که نیم ساعتش $6 بود، اون مینی چیزش بود، گفتش این سافته، بعد میدیوم پرشر اگه می‌خواستی بگیری یهو قیمت 2.5 برابر میشد. یعنی می‌خواستن نازمون کنن واسه ماساژ استرانگش هم که اصلا یه 3 برابر میشد قیمتش. اینم منظره تپه ها از خود هتلمون که برگشتیم یه استراحتی بکنیم دوباره بریم برای ادامه برنامه. آدمو یاد شف شوان مراکش و ماسوله ایران و نمیدونم سنتورینی یونان و خیلی جای دیگه میندازه. نقره‌هاش هم معروفه. بعد اینا رنگای پرویی هستش، رنگایی که توی کوها می‌بینین و اینا. این اومده با اون رنگای، در واقع خودشون میگن رنگای اینکا. اینا طرحهای اینکاها هستن و دارن اینجا میفروشن. وای اینو ببین چه نازه. بچه نامو دارم هستم. اگه لیما و اطرافش پایتخت تمدن اقتصادی و خوراکی کشور پرو باشه، کوسکو پایتخت سنتیشه، مرکز فرمانروی اینکاها، آخرین قوم بومیا که اینجا حکومت کردن و یکی از بزرگترین و باشکوه‌ترین حکومت‌های قاره آمریکا رو داشتن قبل از اینکه اروپایی‌ها بیان و اینجا رو دیگه تصاحب کنن. شهر کوسکو همچنان اون حالت سنتی رو داره. معماریایی که توی شهر می‌بینیم زیربناش تماماً زیربنای اینکاست که بعداً اسپانیایی‌ها اومدن روش ساختن. و یه ویژگی که این شهر داره اینه که بیشتر اقتصادش روی توریسم میچرخه. یعنی مثل لیما نیست که کلی صنعت مختلف داشته باشه، قشر پولدار خیلی زیادی داشته باشه، کلی از آدما قابلیت سفر به کشورهای دیگه داشته باشن. کلا خیلی کمتر جامعه‌ای که متوسط رو به بالا باشن از نظر اجتماعی. تو این جمع همه توی خدمات توریستی کار میکنن تقریبا و پولداراش اونایی هستن که حالا رستوران‌ها و هتل‌های خیلی موفقی دارن، ولی اکثریت مردم همینایی هستن که خدمات خورده‌ریزه به توریستا میدن. و حالا اونایی که توی مرکز شهر زندگی میکنن خب وضعیت بهتری دارن طبیعتاً. بیشتر جمعیت این ناحیه توی تپه‌ها زندگی میکنن، بیشتر ساختار شهریش توی همین تپه‌ها هست که داریم میبینیم و کلاً هم از نظر اقتصادی تو شرایط خوبی نیستن به نسبت مثلا خیلی از جامعه‌های توی لیما، ولی خب به نوبه خودشون اینجا امکانات زیادی دارن که حالا به صورت نیمه خودکفا بتونن زندگی خودشونو داشته باشن. الان داریم میریم داخل کوریکانچا، یکی از جاذبه‌های اصلی اینجاست، کوونتو د سانتو دومینگو. بریم ببینیم قضیه‌اش چیه. این مجتمع کوریکانچا
پیکانچا مهمترین اثر تاریخی شهر کوسکو و اینجا مرکز فرمانروی اینکاها بوده و جالبه که ماچو پیچو با اون که کلی فاصله داره از اینجا و من همیشه فکر می‌کردم اونجا بوده مرکز فرمانروی اینکاها، الان فهمیدم که اونجا در واقع رویال رزیدنس بوده، محل سکونت خانواده سلطنتی و اشرافی بوده و خود شاه در واقع از اینجا حکومت می‌کرده و موقعی که می‌خواسته سر بزنه به ماچو پیچو 2 هفته توی راه بوده، چون که اون زمانا وسیله نقلیه نبوده، چرخ نداشتن اینجا، اسب و اینجور چیزا نداشتن و باید پیاده میرفتن. 2 هفته طول میکشیده تا برسن. توی اون مدت باید همسر شاه اینجا رو اداره میکرده و کلا هم شاه اینکاها خیلی سفر میکرده، به سر تا سر قلمروشون سر میزده و تمام این مسیر رو پیاده میرفته. حالا این ساختمون که مرکز فرمانروایی بوده تو خود مرکز شهر کوسکو، این ورژنی که امروزه میبینیم کاملا با معماری اسپانیایی تلفیق شده. این شکلای منحنی شکل و کمانی که میبینیم تمامش مربوط به دوران اسپانیایی است، ولی روی زیربنای اینکاها ساخته شده و خیلی جالبه که توی این ساختمون، توی این اثر، همینجوری تو قسمت‌های مختلفش میتونیم این آثار اینکاها رو ببینیم، این زیربنای اینکاها رو میتونیم ببینیم که الان میریم خلاصه‌ای از این اطلاعاتی که از راهنما گرفتیم و با هم دیگه اینجا میبینیم. ولی خیلی جالبه که قشنگ تلفیقش رو توی این ساختمون میتونیم ببینیم که چجوری اسپانیایی‌ها اومدن اینجا و برای اینکه می‌خواستن تمام آثار مذهبی اینکاها رو نابود کنن میرفتن هرچی معبد داشتن همه اینا رو از بین می‌بردن، ولی یه سری جاها دیگه به جای اینکه بیان معبد رو از بین ببرن، انقدر که اینا محکم بوده و زیربنای خوبی داشته، گفتن خب این که خیلی گرون تموم میشه، ما بخوایم همه رو از بین ببریم، بیایم از همون زیربنا استفاده کنیم، روش به سبک خودمون ساخت و ساز کنیم و یه سری قسمتاش هم تبدیل می‌کردن به کلیسا. به همین طریق اومدن که جامعه و فرهنگ اینکاها رو تغییر بدن. حالا بریم یکم از این آثار و داستانا رو از زبون راهنمامون با هم بشنویم. Quechua is the Incas language. Incas talk Quechua. No can alinta rimani runasimita. Did you understand? No. This is Quechua. I say that I speak Quechua. This is the Incas language. Some people still we speak some Quechua. What percentage of people speak this language? Well, maybe 40%. 40%. Yes. 40%. Yeah, and this is Quechua words. Look at this. Tawa means number 4, and Suyo are regions. So Incas, the Inca expansion was this. Can you see this line? This is South America. Yeah, this is Peru. But in Inca time, the expansion of all the Incas were this line. So Cusco is in the center. Cusco comes from a Quechua word. Its original name was Cusco. Cusco. Yeah, something like this. Cusco is hard because the Quechua is guttural. It's like German, so, and Spanish they couldn't pronounce Quechua, and they changed many names. We will talk about many Inca kings, but the most important one was the Inca number 9. From the beginning of the Inca culture, which was in 13th century, to 16th century, which was the end of the Inca culture, we have 13 Inca kings. The most important was the 9th Inca, Pachacutec. He built Machu Picchu, he built Ollantaytambo, he built this place, and he put that system to divide and to make a better control system. That is why Pachacutec was the most important Inca king, and we will talk a lot about Pachacutec. This place, it was like the government palace. All the 13 Inca kings came here to work. This is in 1532, the Spaniards, the conquerors arrived in the conquest time, and they changed many things. They put the new religion, they put new language, new systems, etc. And they brought many different kinds of art than Incas. Look at the ceiling. Can you see? This is Morse style or Arabian style. When you see flowers, angels, fruits, or something like this, that means that is Arabian decoration. Spanish brought that system. This is not Spanish at all. Spanish took influences from many other cultures to make art, and they brought that system, the Arabian style here. Here we are going to see the two cultures well together. We're going to see colonial or Spanish like this. If we continue, we will see Inca temples too. The Incas didn't know the arc in the architecture. Everything was trapezoidal shapes, yes, with angles. But Spanish brought the arc system. It was the temple for the rainbow. Incas had many gods, and Incas had 2 levels of gods. The most important gods are on the sky. The most important of them is the sun, the moon, Koyur, which is Venus, the shining star. The rest of the stars, rainbow, lightning, etc. And the second gods are here in the earth. The most important of the second gods is the Mother Earth, Pachamama. Cochamama is the Mother Ocean. All the nature were gods for Incas. Each little rooms belongs to one important god. But this temple was more important than the other. It was the lightning temple. And the lightning made connection of the 3 worlds. Trilogy for Incas was very important. Yes, because our world was divided in 3 different worlds. The up world represented by condor, this world by puma, and the underground by snake. That's why we saw 3 windows here. In Machu Picchu, you will see the temple of the 3 windows also. Later in Sacsayhuaman, we are going to see 3 levels of terraces. There's the symmetry here. It's
totally different than Machu Picchu, than Sacsayhuaman. It's not Sacsayhuaman, it's Sacsayhuaman. The words sound similar. In Sacsayhuaman, the shapes of the stones are different than this. It's with many points, many figures. Any stones are not similar. They are different, all the stones. Here, all the stones are very similar because all they are like bricks, because they have 4 points. Look at this, 4 points everywhere. That's why it's a many symmetry here. And they didn't use any cement to join the stones. No glue, no cement, no clay, nothing. Inside is only stone and stone. The technique I will show you in 1 more minute because this is a Lego system. اینجا یه ماکت درست کردن از معبد خورشیدشون، چون ما یه سری معبدها رو اینجا داریم تو این تور می‌بینیم، ولی معبد خورشید و اسپانیایی‌ها خراب کردن که مهمترین معبدشون بوده. اینجا ماکتشو گذاشتن. بعد اینجا اگه ببینین بالای این دیوارا همش با طلا پوشیده شده. اینا تو اون زمان طلا داشتن، طلا و نقره داشتن، ولی اونقدی براشون به اندازه پشم حیوونا و صدف و اینجور چیزا با ارزش نبوده. یعنی در واقع واحد تجارتشون یه جورایی صدف بوده، صدف و پشم و اینجور چیزا بوده. و ضمناً اون موقع چون فولاد و اینجور چیزا هم نداشتن، برای برش دادن این سنگا که انقدر صاف و صوف در اومده، از یه سنگ طبیعی دیگه استفاده می‌کردن و فکر کن چقدر سخت بوده، چقدر باید تلاش می‌کردن که بتونن اینا رو انقدر صاف و صوف در بیارن بدون هیچ گونه فلزی برای تراشکاری. خیلی جالبه ببین چقدر اسپانیایی‌ها اومدن این ساختمونی که مرکز حکمرانی اینکاها بوده رو تغییر دادن. الان تمام این معماری‌های منحنی شکل تمامش مربوط به دوران اسپانیایی‌هاست، ولی زیربنا کاملا مال دوران اینکاست. ولی جالبه که یه قسمتایی از همین ساختمون میتونیم معماری اینکاها رو ببینیم و کاملا حس و حال معماری اون موقع رو بتونیم درک کنیم، ولی یه بخش عمده‌ش هم تلفیق شده با معماری اسپانیایی‌ها که بعدش اومدن رو همین زیربنا برای خودشون ساخت و ساز کردن. If they recognize that it was a temple, they must destroy. And it was the most important temple, and they must destroy that temple, but they didn't. Francisco Pizarro, who was one of the conquerors, he didn't destroy. Those walls are very strong, and we could use like foundation of our as architecture. But we need to hide the Inca walls. That is why, can you see that plaster? This is Spaniards that Spaniards put in all, they cover everything. Can you see behind you? Can you see the wall? They are part of chalk. Many years ago, I'm talking 130 years ago, all the Temple of the Sun was all white, like this. What happened? Nobody touched it. Only the natural, the earthquakes, the time destroy naturally. And this is the only wall that still keeps. اینجا الان یه تیکه از اون معبد خورشید رو می‌بینیم که مهمترین معبدشون بوده. گفتیم اسپانیایی‌ها خراب کردن. این هم همون دیواری هست که توی اون ماکت دیدیم، گفتن تمام روش روکش طلا داشته. از اینجا چه منظره باحالی داره به قسمت‌های از شهر. این لوح طلا که البته این ورژن کپیه که از مس درست کردن، نقش خیلی مهمی داشته توی تغییر آیین اینکاها که وقتی اسپانیایی اومدن اینو ساختن که بتونن ازش برای این منظور استفاده کنن. داستان جالبی داره چون که این اینکاها از اسپانیایی میپرسن خب خدای شما چیه؟ شما میخواین ما مسیحی بشیم، کاتولیک بشیم، کو خداتون؟ چه شکلیه؟ کجاست؟ خیلی نمیتونستن ذهنیتشون رو تغییر بدن. واسه همین اسپانیایی‌ها میان برای نسل‌های بعدی از طریق این لوح طلا آموزششون میدن و اومدن اون بیزی که اون بالا میبینین اون نماد خداست که مثلا بگن خدا هیچ شکل مشخصی نداره، ولی دورش نمادهای خدایان قبلی این کارو گذاشتن که یه جوری بگن این عناصری که شما قبلا به عنوان خدا میشناختین اینا همه بخشی از دنیایی هستن که این خدا درست کرده. و مثلا خورشید و ماه و ستاره ها و همه اینا رو میبینیم. بعد از طرفی این لوحه اومده با جامعه قبلی اینکاها هم یه جوری خودش رو تلفیق داده. مثلا اینجا شاه اینکاها رو میبینیم توی همین تصویر، حیوانات مختلفی که توی این ناحیه بوده و عناصر مختلفی که بهش اعتقاد داشتن، مثل این یکی که مثلا نماد زمینه بهش میگن ماماکوچا. و کلا اومدن یه جوری با استفاده از خود باورایی که از قبل وجود داشته یه جوری مسیحیت رو توش گنجوندن و خدای خودشون رو به عنوان مرکزیت تمام چیزایی که از قبل بوده قرار دادن. Escucha el viento susurrar historias que no quieren callar. حالا اومدیم مقصد بعدیمون، بالای تپه ها از لابلای این شهر تپه‌ای رد شدیم تا برسیم به این قسمتی که اسمش هست ساکسایوامن. هنوزم نمیدونیم چیه، قراره برامون توضیح بدن. ساکسایوامن. Corazón de los Andes, late sin parar. Montañas cantan, el cielo va a llorar.
بالاخره فهمیدیم که ساکسایوامن به معنی کله پوماه. پوما همین جگوار، نمیدونم یا یه چیزی شبیه جگواره، این از خانواده گرباست، گربه وحشیه در واقع. اینجا معبد رعد و برقه. حالا تو این قسمت شهر که بودیم معبد خدای خورشید و اینا دیدیم، اینجا رعد و برقه و این ساختارش چقدر فرق داره با اونجا همه سنگا صاف و صوف و متقارن بود. اینجا کلا سیستمش فرق داره و سنگاش هم خیلی نرم‌تره. حالا تو قسمت‌های مختلف که میریم این ساختارا رو که می‌بینیم همه با مصالح مختلفی ساخته شده. یکی لایمستونه، یعنی سنگ آهک. برای بریدن اینا فکر کن چه زحمتی باید می‌کشیدن. این سنگا رو مثلا میومدن با هم جور می‌کردن، روی هم قرار میدادن، بعد وقتی که می‌خواستن یه قسمت دیگه این پازل رو بهش اضافه کنن باید اینا رو برش میدادن که قالب اون سنگ در بیاد. بعد این سنگ رو هی باید با اهرم میفرستادن بالا ببینن قالبش درست شد یا نه. وقتی میدیدن نشد باید یه دور دیگه از اول سنگ رو میآوردن پایین، دوباره میتراشیدن، دوباره یه دور دیگه امتحان میکردن. و اگرم این وسط سنگ یهو میشکست توی این پروسه، مجبور بودن کلا یه سنگ جدید بیارن و کل اون قالب در آوردن و پروسه‌شو از اول شروع کنن. این معبدی که اینجا هست که دلیل اینکه اسمش کله پوما اینجا ساکسایوامن، میگن که اگر که نقشه شهر کوسکو رو نگاه کنی شبیه یه پوماست. کلا این اینکاها میومدن هر کدوم از این نواحی و ساخت و سازاشون رو در قالب یه حیوان در میآوردن. مثلا میگن ماچو پیچو از بالا اگه نگاش کنی یه جورایی میتونی شکل یه پرنده رو توش ببینی. اونجایی که فردا می‌خوایم بریم شکل یه لاما رو میتونی توش ببینی. شهر کوسکو شکل یه دونه پوماست. این قسمت کله اون پوما است، واسه همین اسم ساکسایوامن رو گرفته. چقدر ولی قشنگه، یعنی خیلی، یعنی واقعا مثل نقاشی میمونه. واقعا موافقم. این زمین تختی که میبینین محل برگزاری مراسم بزرگسال شدن بوده. این ساکسایوامن بزرگترین زمین برگزاری مراسم رو داشته توی این قلمرو اینکاها و اینجا موقعی که بزرگسال میشدن میومدن باید ثابت میکردن که بزرگسال شدن و هم از نظر قدرت، هم از نظر استقامت، هم از نظر احساسی توانایی رو دارن که بتونن رتبه‌های برتر رو به دست بیارن. و به خاطر همین وقتی که همه بزرگسالای جدید نوجوانا رو میآوردن اینجا، کلی عملیات مختلف باید همینجا انجام میدادن. مثلا یکیش این بود که باید سیخ وای میستادن برای 24 ساعت و اونایی که نمیتونستن این کارو کنن مجبور بودن تا آخر عمرشون کارگر باشن. اونایی که موفق میشدن میتونستن رتبه‌های بالاتر رو به دست بیارن. و حالا این یکی از مثالای همه فعالیت‌هایی است که توی این ناحیه باید انجام میدادن دیگه. اینجا هم چند تا اون انگشترامون رو گذاشتیم روی این که این انرژی این سنگ رو جذب کنن. سنگ زیرش یه عالمه املاح و عنصرهای مختلفه که همه اینجا خروجیش جمع شده تو این سنگه و راهنمامون اعتقاد داره که کلی انرژی از این سنگ در میاد. ما 4 تا فقط نخونم قشنگ. حالا اومدیم پایین بغل همین زمینی که توش این مراسمی که گفتم و برگزار می‌کردن. یه سری دیگه از بخشای مسابقه‌شون هم مثلا کشیدن گویای سنگی بود و هل دادنش و یکی دیگه‌ش هم که توصیف کردیم بود که آزمایش کنترل احساسات بود که آدما باید به همدیگه حمله می‌کردن و باید طناب می‌زدن سمت صورت همدیگه. هم باید حواسشون می بود که تو صورت اون یکی نزنن، همون کسی که طناب میاد سمت صورتش باید حواسش باشه پلک نزنه. یعنی چه اگه طنابتو بزنی تو صورت یکی دیگه حذف میشی، اگرم پلک بزنی بازم حذف میشی. هم قدرت کنترل کسی که داره طناب میزنه رو میسنجه، هم قدرت کنترل کسی که باید پلک نزنه. این یکی تخت سنگا رو ببین دیگه چقدر گنده است. اینا رو خیلی بزرگ برش دادن. اومدیم این طرف این زمین بازیه، از این روبرو بهترین چشمانداز داریم به کل این معبد ساکسایوامن. اون طرف هم مجسمه عیسی مسیح رو می‌بینیم. گفتش که از طرف فلسطینیا بهشون اهدا شده، فلسطینیای مسلمون که تو دوران جنگ جهانی دوم داشتن از اون ناحیه فرار می‌کردن به اینجا پناه بردن و چون که پرویا بهشون پناه دادن این مجسمه رو بهشون اهدا کردن و از توی شهر کوسکو هم این مجسمه دیده میشه. الان بهش خیلی نزدیک‌تر شدیم از اینجا. هم یه سرسره طبیعی که البته بیشتر شبیه یه آبشار سنگیه. This is just for kids. Let's go to the real. Oh, there's a real slide. یکی اینجوریه. یکی خیلی موجیه. اینا گروه خود محلی هن اومدن اینجا. جالب. راهنماشون هم اومده داره سرسره بازی میکنه.
Time to go. بهم میخورد که از ویدیوهایی که دیدی من اینقدر شیطون باشم. بله 100%. من مطمئن بودم با چه هنر خدایی روبرو میشم. آره بچه‌ها به من آب نبات دادن، نمیدونستن که من یهو هایپر میشم و بعد دیگه هیچکی جلو جار من نیست. جلو جار نیست، جلو دار. این قضیه همون امیر جوسینه. خیلی خیلی خوب بود، خیلی خوش گذشت. امیدوارم که آب نبات‌های بیشتر بهم برسه و انرژی‌های بیشتر بگیرم. بچه‌ها هم از اون سنگه خوب انرژی گرفتن. همونه بگو دیگه خدایا از من بیشتر انرژی گرفتی از اون سنگه. انرژی سردرد. سرگیجه. دیگه از تو انرژی و سردرد و سرگیجه گرفتن. برو بیرون، برو از کار بیرون. سایز ذرت رو نگاه کن. سایز ذرت رو ببین. این دیگه ذرت نیست دیگه. قشنگ این ذرت گنده ها رو تو خیلی از غذاشون هم میذارن. وقتی میخوری بیشتر است سیب زمینی داره تا ذرت، انقدر که دیگه گنده و داخلش پر فیبره. حالا اومدیم مقصد بعدی نزدیک اون سکسای وامن، ولی یکی اسم دیگه داره. الان برامون توضیح میده. They didn't sacrifice the human person here. They must go to the glaciers, to the snow mountains. Why? Because to preserve better the bodies. Because they have to be closer to the sun. That is why. Only in, they sacrifice human person only in extreme cases, in big disasters, earthquakes, no food, no water, or excessive of water. Disasters, they sacrifice human person. Only girls. They choose that system. They were the chosen girls. Yes, all the girls were from there. They knew about the situation in the future, that they will be sacrificed. The parents knew about also, but for them it was honor. People sacrifice, but they sacrifice animals, and the animals must be exclusive. I mean, all black animals, because the black color, there were few black llamas, black alpacas, black vicuñas. The black color was exclusive. It was sacred. That's why the main priest was always wearing white dressing. All the ceremonies that Incas made was dedicated to the Mother Earth. Yes, the Pachamama. Yes, so can you see? Pachamother. Yeah, جاریگاه الان غروبه، باید آهنگ بامشاد اینجا بذاریم. غروب پاییزه دلم غم انگیزه چشم فلک sin parar, montañas cantan, el cielo va a llorar, corazón de los Andes, eterno al vibrar. وای چقدر قشنگ شد اینجا، چراغونی شده. ببین تو این نور درست بعد غروب چقدر خوشگل شده اینجا. دوباره برگشتیم به مرکز تاریخی شهر بعد از پایان تورمون دیگه. اینجا چون جاذبه های تاریخی و فرهنگی و ایناش دیگه بعد ساعت 6 باز نیستن، از الان به بعد دوباره بقیه روز با خودمونه، زمان آزاد داریم، ولی همچنان تا آخر شب شهر قرار زنده و باحال باشه. این استیشن چای رو، ایستگاه چایی رو که تو هتل گذاشتن رایگانه، فقط ایرانی‌ها میفهمن. ما میایم 60 بار اینجا چای میخوریم. عالی. تازه تا ساعت 5 از چای کوکا هم میده که راجعش توضیح دادیم. این آره از 5 تا 1 شب دیگه چای نعنا میده. مثلا قندشه. عکس بگیریم اینجا با این چای استیشنه. آره خاطر است. همیشه آره این ما رو نجات داد از صبح و شب و عصر همش اینجاییم ما. برگشتیم هتل، الان داریم میریم دوباره بیرون که برسیم به برنامه. داشتیم میرفتیم که بالا اینجوری از در اتاق خارج میشه. این بار هتل خودمونه، موسیقی زنده داره. صدای چهچه میزنه. کاش فقط خیلی صداش خوبه. کاش فقط
میریم سوار اتوبوس امروزمون بشیم برای گشت روز کامل دوممون توی کوسکو. سلام به همگی آماده این؟ بریم دره اینکاها. Soy tu cachorrito, aunque no me peles. Quisiera saborear esa nota venenosa. Ay, Hello, hola, ¿cómo estás? خب رسیدیم به مقصد اولمون برای امروز. اینجا اسمش هست چینچرو. نگاه چه خونه هاش سبک باحالی داره اینجا. می‌بینی خونه ها از طبقه اول راه داره، خونه های طبقه دوم، بعد خونه های طبقه اول رو باید بریم پایین، طبقه همکف. خیلی با نمکه. نگاه کن همه خونه ها همینجوری یه طبقه زیرزمین دارن. انگار یه بیسمنتیه که فاصله زیادی با خیابان اصلی داره. انگار قشنگ اومدن اینجا رو چاله کندن که بتونن دو طبقه رو حتما برن زیر زمین یه طبقه‌شو در بیارن. Tengo más de 30 días andando por el bosque. Tú lo llamas senderismo y para otros es deporte. این در واقع خود میوه پامکینه، کدوه پامکین. بعد سیف شده. بعد قشنگ اومده دونه دونه اینا رو داره کنده کاری میکنه. خیلی خوشگله. تمیز در اومده. چه بازار بامزه‌ایه اینجا. ببین تو چه فضای باحالی با چه منظره‌ای کار میکنن اینجا. خیلی باحاله. من خودم هوس کردم بیام اینجا کار کنم اصلا. لپتاپو بیارم بشینم این بغل با منظره این بازار و اون تپه‌های اون طرف کار کنم. خیلی باحاله. ولی واقعا زندگیشون جالبه ها. هر روز میان میشینن اینجا تو این بازاره، توریستا بیان بهشون چیز میز بفروشن با همچین منظره قشنگی. ولی خب کلا من همیشه میگم اینجور مناظر به این باحالی اگه آدم هر روز ببینه براش تکراری میشه. چیزی که برای آدم اون دوپامین رو ترشح میکنه که یهو انقدر حال کنه اون تازگیشه. چقدر کارشون قشنگه؟ خیلی. این شهر باحالیش به اینه که مثل همون قصر حکومتی که قبلا رفته بودیم میتونیم تلفیق معماری اینکا که زیربنای این شهر هست و با معماری استعماری که روش اومدن ساختن قشنگ به وضوح ببینیم. این دشت بزرگی که الان روبروی این شهره اینجا کلا محل کشاورزی بوده. الان دیگه برای کشاورزی استفاده نمیشه چون تبدیل شده به محله دید و بازدید تاریخی. اینجا خیلی جالبه. قشنگ میتونی ببینی این اینکاها کلا به خاطر اینه که همه جای قلمروشون حسابی رفته بودن ساخت و ساز کرده بودن، با مصالح خیلی محکمی ساخت و ساز کرده بودن. بعدن که اسپانیایی‌ها میان اینجا رو میگیرن و میخوان روش ساخت و ساز کنن خیلی از اون زیربنا رو نگه میدارن. و یکی از چیزایی که پرو رو خیلی خاص میکنه همینه، به خاطر اینکه خیلی از کشورهای دیگه اونقدی ساخت و ساز شهری نشده بوده قبل از اینکه اسپانیایی‌ها بیان. درسته بومیا همه جا بودن، توی کلمبیا بودن، نمیدونم توی شیلی و آرژانتین و اکوادور و همه جا بودن بالاخره، ولی پرو انقدر که این اینکاها ساخت و ساز شهری مستحکم کرده بودن، وقتی هم اسپانیا اومده بودن رو همون زیربنا بیشتر ساخت و سازشون کردن و این یکی از چیزاییه که پرو رو خیلی منحصر به فرد میکنه نسبت به کشور دیگه. اینجا هم که این مناظر فوق العاده رو میتونیم ببینیم. این دشتش انقدر خوب و پهن و بزرگه که ما و دوستامون من و نیکا و پروانه و نوید که تازگی رفته بودیم EDC اورلاندو قشنگ این زمین بزرگ رو دیدیم، گفتیم چه جون میده این گوشش یه دونه دیجی بذاری آهنگ EDM برامون بزنه، وایسیم همه یه جمعیت بزرگ وسط این دشت برقصه با آهنگ الکترونیک. خداییش جون میداد با این منظره. It was the best question of the day. سوال منو میگم. Why Incas made agriculture in terraces if it's so hard to make agriculture in terraces? Because two reasons. Can you see the levels, different levels? They create a microclimate. In one place they can make different plantation. They could plant in the low part corn, in the middle part seeds like quinoa, and in the up part potatoes. So different climates because they have different soil too, different quality of soil. And the second, the biggest answer is because they use a plan B.
It was the plan B for the Incas for in agriculture because the plan A was in the Circle Valley. And remember, in Inca time and before we had more water, more rain, so and the river was bigger, so we had problems with the water in the rainy season, and it destroyed all the agricultural area. In that cases, they use the terraces like Plan B. Where you will see in Machu Picchu the same terraces, but it's different, some different. It's not like this. Here is symmetry. It's squares. In other places, we are going to see semicircular shape. Yes, but both are the same function. This is for agriculture. هم نفس میزنم انقدر دویدم که بتونم بیام خرید بکنم. حسین نمیذاشه. گفت ببینیم این تور لیدر چی میگه. دیگه اومدم دوباره اینجا تو این مارکت محلیشون که خیلی جذابه. یه میدون طوره، میدون مربعی شکل. همه محلی‌ها وایسادن. قیمتاش هم خیلی خوبه در کل. کلا هرچی از قسمت‌های توریستی شهرهای بزرگ دور میشی، این قیمتا خیلی بهتر میشه. هم توریستی هستا ولی خیلی چونه پذیرترن. خیلی هم با نمکی موهاشونو که از پشت میبافن. من یه همچین لامایی میخوام که با موی خود لاماه. خیلی نمکی ان اینا. شطرنج داره، شطرنج به شکل اینکا. پروانه دست به کار شد، خودش دیگه ایدیمو گذاشت آخر. باریکلا باریک. منم باید هدفون می آوردم. بعد امور موسیقی رو به دست خودمون میگرفتیم. لاما توف نکنی روم. سلام لاما، بگای توف. الان یا میخورتم یا توف میکنه. وای چقدر اینا باحالن. طلایی قشنگ. خیلی خوشگل. توف نکنه. نه. فوبیای توف لاما دارم. کلش ازم گرفت. عجب. توفم کرد بهت. چه بی‌تربیتی. خیلی بیشعوری. وای منظره رو کرکوپرم چقدر قشنگه این شهر. جنگ بین اسپانیایی‌ها و اینکاها رو درست کردن اینجا تو این چیزشون. صف شطرنج چقدر باحال. اینا اینکایی. وای خیلی خوبه. بعد جالب دیگه اسپانیایی‌ها اسب استفاده می‌کردن، اینکایا لاما. خیلی لاما که نمیتونستن بجنگن، همینجوری یه چیزی گذاشتن جایگزین اسب اونا. و اونا به جای قلعه چی داشتن؟ اینا قلعه داشتن دیگه. اونا قلعه داشتن. اینا از این تورسینگ اوکی اینا برجای اینکایی این شکلی بوده در تضاد با قلعه ها یا برجای اسپانیایی ها. سربازاشون چی؟ اوه چقدر باحاله. خدایش خیلی طراحی این صف شطرنج باحال بود. تضاد همه اینا رو نشون میده. ملکه اینکاها، ملکه اسپانیا. ملکه اسپانیا. بیشپش چیزش مقام مذهبیش. این ما میگیم فیل، اینا بیشپ میگن دیگه. در واقع مقام مذهبی فیل، ولی اینا هم یه دونه از این راهبای اینکا دارن. خداییش خیلی ایدهشون قشنگ بوده. یه بار دیگه این شاهشون رو نشون بدم اگه اون دفعه. واو ببینم چی خریدی؟ وای با پشم همین چی اسمش؟ لاما با پشم لاما. نه آپالکا. آره. بعد اینو خیلی چونه زدن. چی بود؟ آپالکا چیه دیگه؟ از خودشون یه حیوان ساختن. پشم الپاکا اینا همه دست‌دوزه. اینو گرفتم حدود $15. ولی خب پشم واقعیشه. ایول. منم از این آقایی که شطرنج داشت اینو خریدم چون با حوصله وایساده بود اونجا، با محبت داشت بهمون توضیح میداد که چیه دیگه. چند گرفتی اونو؟ اینو آره 10 سول گرفتم که میشه $3 دیگه. یه چه خریدی گفتیم ازش بکنیم دیگه. الان دنبالتون داره میاد. وای چقدر خوشگله این سگ وله. سگ ولگرده. باورم نمیشه. این خیلی خوشگله واسه ولگرد بودن.
اومدیم ته اتوبوس جاسوس بازی کنیم. اگه تو سفر مراکش تو یوتیوب بامون هم سفر بودین احتمالاً دیدین یه نفر جاسوس میشه نمیدونه کلمه چیه، بقیه میدونن کلمه چیه، از همدیگه سوالای مربوط به اون کلمه میپرسیم تا وقتی که اون جاسوسه نتونه جواب بده و لو بره، ولی اگه جاسوسه زودتر بفهمه کلمه چیه اون میبره. خلاصه بریم بازی کنیم. رسیدیم به اروبامبا. اینجا گفتش که پایتخت سیکرت ولیه. سیکرت ولی یعنی دره مقدس. تمام این فیلم های باحالی که از این دره دیدین جز دره مقدسه. اروبامبا پایتختشه. الان توش توقف نداریم، برگشتیم میایم اینجا برای غذا. حالا رسیدیم به مقصد بعدیمون به اسم اویانتای تامبو. خیلی خیلی شهر زیباییه و اصلا با اتوبوس وارد شدیم حس کردیم و حالا میخوایم بریم توش قدم بزنیم. 1.5 ساعت اینجا وقت داریم. ببین چقدر باحاله این صندلیاشون. خیلی گلدون داره، گلدونای خانم. تا الان 2 بار به این موضوع اشاره کردیم که اسپانیایی‌ها وقتی اومدن اینجا ساخت و سازشون رو روی زیربنای اینکاها انجام داده بودن. اینجا دیگه بارزتر از همه جا توی این شهر میتونیم ببینیمش. قشنگ تمام این دیوارا انگار نصفیشو اینکاها ساختن، روشو استعمارگرای اسپانیایی ساختن و کل شهر همین شکلیه. خیلی جالبه. تمام ساختار و خونه‌های این شهر به همین شکله. با این تضاد رو ببین، یه قسمتی از دیوار رو کلاً از ساختار اینکایی استفاده کردن، بعد یا این تیکش اومدن روش ساختار اخیرتر اسپانیایی زدن، استعماری. توی همین یه تصویر 2 تا دیوار با جنس خیلی مختلف در کنار هم می‌بینیم توی یه کوچه و انتهاش هم میرسیم به این منظره. واه چقدر خفنه. اینجایی که الان میبینیم زمین کشاورزی این شهره. این ساختارش یعنی کاربردش خیلی شبیه اونیه که توی قسمت قبلی دیدیم، ولی اینجا یکم لایه لایه هاش متفاوته. یه ذره گوشاش حالت منحنی داره، اون یکی همش متقارن بود. این اویانتای تامبو بعد کوسکو دومین مهمترین مرکز اداره ناحیه اینکاها بوده، قلمروی اینکاها، و اینجا به خصوص برای دریافت مالیات بوده. مردم بعد می اومدن اینجا مالیاتاشون رو میدادن که البته خب واحد پول اونجوری نداشتن. مالیاتشون به شکل کالا بوده، میتونسته مواد غذایی باشه، میتونسته حالا صدف و اینا باشه. اون صدفه بیشتر یکم حالت طلا و نقره داره که میتونه واحد پول حساب بشه. الان هم که دیگه میبینیم چقدر ساخت و سازش حس و حال اون موقع رو همچنان به آدم میرسونه، با وجود اینکه معماری استعماری اومده یه لایه روی معماری قدیمی قرار گرفته. ولی مثلا این یکی ساختمونه اینجا میبینی، این یکی تقریبا تا بالای بالاش هنوز همون سازه های قدیمی اینکاست و فقط دیگه سقفش به بالا ساختار جدیدتره. اینا هم بکپکرایی که اومدن برای خودشون تو آمریکای جنوبی دارن با کوله پشتی میگردن. خیلی سبک سفرشون رو دوست دارن، معمولا هم تو هاستل میمونن. یا همه فرشاییه که از همین پشم لاما درست شده، آلپاکا بیشتر. این آقای چقدر محلیه. من الان به مهتا گفتم بگیره. اینجا هم باز یه ورودی داشت که از بلیطامون رو دادیم اومدیم وارد شدیم. کلا یه دونه کاغذ برامون گرفته تورمون که تمام آثار معروفی که قراره تو این اطراف کوسکو بریم همش روشه. الان همش دست این آقاه. هر جا میریم یه دونهشو مهر میزنن و رد میشیم. مهر که سوراخ میکنن. ما اینجا را کنده شدیم. بچه‌هایی که ترجیح دادن این شهر به این قشنگی و بیشتر توش وقت بگذرونن. شاپینگ قشنگ‌تره. میریم شاپینگ. آره خداییش قبول دارم. خود شهر خیلی حس و حال باحالی داشت، بهشون حق میدم، ولی ما میریم که این اثر باستانی خفن رو ببینیم و شما هم هر دوتاشو میتونین ببینین دیگه. خب تمام این جاهایی که داریم قدم میزنیم لایه لایه های این ساختار طبقاتیه که توش کشاورزی میکردن. این جایی که الان داریم روش قدم میزنیم هم روش کشاورزی میشده. این دیواری که این طرف ساختن برای حفاظت از این قسمت کشاورزیه که کوه ریزش نکنه، به خاطر اینکه اون سمت کوه میتونسته فرسوده بشه و ریزش کنه این طرف، ولی حالا به دلایل جغرافیایی این کوه اینوری مشکلی نداشته، خطر از اون ور بوده. تزیینات جالبی که اون توی دامنه کوه میبینیم، تو دل کوه میبینیم، اینا محل انبار
کردن غذا بوده، حالا به دلایل جوی و بادی و نمیدونم حرارت و اینجور چیزا اون قسمت بهتر بوده برای نگهداری غذا تا این قسمتی که الان توشیم. به خاطر همین باید این زحمت رو میکشیدن که محصولاتی که از اینجا برداشت میکردن رو برسونن به اون تیکه هایی که توی دل کوه میبینیم. و حالا بالای این قسمت کشاورزی که بریم یه دونه معبده. The most impressive architecture in Inca Empire is here in Ollantaytambo. Look at the perfection, how they fit so perfect. But the most impressive is the corner. Can you see? This is a corby, and the other one is a corby also. This is an interlock. Nice. Can you see? This is a mixing between Sacsayhuaman and Coricancha. In Inca time, it was the entrance to the main temple, the temple of the sun, which is on the top. Question was how they fit so perfect without any mistake, any error. Yeah, because there is a term is mistake and perfection. They have to have many mistakes to get the perfection. In Sacsayhuaman, I explained you about the situation that they use obsidian wood with a lot of water to cut the stones. To put this one, they have to put up by a ramp here, and they put up. It doesn't fit somewhere, again down and continue cutting and up and down and up and down several times. Yeah, mistake and perfection. That is the technique. And what about the nail stones here? Can you see everywhere? Look at this. And there's somewhere else. This is for a religion way, because Spaniards, remember, they must destroy all the Indian religion. Yeah, and it was part of the idols that belongs to the Temple of the Sun. Originally, it has shapes, faces, human faces, animal faces, plants, flowers, قسمت‌های برجسته رو میگه. decoration. So can you see? It's destroyed. All is cut. Look at this. Spaniards destroyed. Originally was not like this. واقعا اینجا یکی از زیباترین منظره‌هاییه که دیدم، فوق‌العاده است. و اینم معبد خورشیدشونه این بالا. بخشای زیادی از تاریخ اینکاها کلاً پاک شده وقتی اسپانیایی‌ها اومدن، ولی روی این معبد میتونیم یه سری از نمادهای مذهبیشون رو ببینیم. این حالت پله پله‌ای که میبینیم یا حالت مثلا شبیه صلیب مسیحیاست، نماد مذهبشونه که 3 لایه توی این دیوار وجود داره و این طرف هم باز 3 لایه از اشکال مذهبیشون بوده که باز کاملاً تخریب شده توسط اسپانیایی‌ها. حدس میزنن که 3 تا حیوان مقدسشون بوده، پوما و مار و کندور، و میگن که چون که اینا اعتقاد داشتن که جهانشون 3 تیکه است، در واقع جز مرز قلمروی خودشون فقط میگفتن که یه دنیایی هم جنوبمون هست، یه دنیایی هم شمالمون هست. به خاطر همین الان این 3 لایه‌ای که داره بیانگر اون 3 تا دنیایی هست که وسطش خودشونن، بالا و پایینش هم حالا دقیقاً نمیدونن چیه، ولی میدونن که یه دنیای خارج از قلمروی خودشون وجود داره. اینم تخت و تاج شاه اینکاهاست. البته خب تخت و تاج اصلیش که توی کوسکو بوده، ولی وقتی میومده این ناحیه میومده اینجا میشسته و کل این زمین کشاورزی رو به طلوع آفتابه. الان پشت من دقیقاً جاییه که خورشید طلوع می‌کرده. این زمین کشاورزی همه رو به طلوعه، به خاطر اینکه نوری که از طلوع میاد موثرتر بوده برای کشاورزی، به خاطر این رو به طلوع می‌ساختن. شاهشون هم میشسته روی این تخت و تاج و این منظره رو دید می‌زده. Una palabra amorosa y más caricias se me quedó. Puedes dejarme donde puedas. اینا رو ببینیم با جوراب، ببین چه چیزایی. نه خودشون دوختن. خیلی باحاله نه؟ دماغش کجا از اینجا؟ درست داره. چطور شده؟ کم اوره. اینا رو ببین خدا، ای وای من موهاشونه. Gracias. واسه اصلا کلش همین بود. ¿Usted habla español? Sí, hablo español. Oh, bendición, ¿de dónde son? Somos de Irán. ¿De Irak? Irán. ¿Irán? Sí. Oh, saludos hasta Irán, pues un feliz viaje. Sí, no hablan español en Irán, pero yo aprendí para viajar aquí y otros países. Gracias. También son iraníes. Sí, todos son iraníes. Un
saludo di Mimpini da Orientaitan ba alo serani. ¿Cuánto cuesta? 35 آه 400 gracias $120 بوتیکاشون خیلی گرون میده. جاهای دیگه همین رو میتونی $15 $20 بخری. اینجا عجیب ترین هتل دنیا تو کشور پرو که شبی بعد $350 بدی تازه برای رسیدن بهش با مشقت فراوان و صخره‌نوردی و کوهنوردی بکنی تا برسی به اتاقت. وقت ناهار شد اومدیم اینجا ناهار بوفه داریم امروز رو تورمون ببینیم غذاهای خوشمزه پرویی که اینجا برامون ترتیب دادن چیه. این آلپاچینو رو آلپاکا رو میخوام برامون همینجا تازه سرو کنه. امیدوارم داشته باشه ولی واقعا میریم میفهمیم الان. محلی اومدیم برای غذا بوفه است به طبقه 4. چی کرده؟ چه غذاهایی؟ این خورشت پروییه، سیر و پیاز داره با یه سری سبزیجات. گوشتم نداره این یکی یه گوشتی داره به اسم مالایا. گوشت رو میزنیم به اون خورشتا میخوریم. گوشت ریبه دنده است. این یکی هم بوش هم ظاهرش بوی قیمه خودمونو میده. چقدر جالب. فلفل توش داره و پیاز و یه سری حبوبات و اینا. این یکی گوشت خوک دونو پولو اینجا الان گذاشته و این یکی این که نوشته پولو در واقع پویوه ها. پویو یعنی مرغ و اینم خورشت مرغشه. پولو میشه ارز. رایس. اینو ببین چراغاشو. این هم سالاد بارشه. انواع و اقسام سالادها رو اینجا میتونیم برداریم. چه خوشگل سالاداش. سالاد شیرازی هم داره. سالاد نیمه شیرازی. این گوجه خیارا هم روش میریزیم دیگه کاملا شیرازی میشه. منظرش هم ببینیم. به به. آماده ایم که حمله کنیم به غذاهامون. حمله کردن بعضیا. یه بشقاب سالاد برداشتم و یه بشقاب پر خورشتا و گوشتای مختلف من جمله این قیمه‌اش که یه ذره ریختم کنار غذام واقعا طعم قیمه میده. یعنی یکم تنده ولی قشنگ عطر و بوی قیمه رو داره و مزه‌ش هم تا حد خیلی خوبی داره. باحال بود واقعا. ولی باید گوشت رو جدا بذاری کنارش. یکی مزه کنسرو لوبیای خودمون میده. یکی ولی نگاه نیکا رفت قشنگ یه نصف بشقاب قیمه برداشت. خوشش اومد. اینم فعالیت بعد غذامون. سکه میندازیم ببینیم که کجا میره. بعد کجا بره؟ آها فال میگیری؟ فال بهت میده؟ همه بود باقیه. آها کسی انداخت؟ اوه باریکلا کیان تونست. شما میتونی اندازی؟ من نمیدونم امتحان کن. آره تو گرفتی؟ نزدیک بود. همسفرمون حمید اسپانیایی بلده اومد به این خانومه یه مصاحبه بکنه. دید هرچی باش صحبت میکنه زبونش رو نمیفهمه. بعد فهمیدیم که زبون محلی رو فقط بلده. که لینگوا کچوا زبون کچوا صحبت میکنه. ایسکی ورمه کین سقط 5 children, 2 males and 3 females. Do you have grandchildren? ¿Nietos tienes? Nietitos? Kanko, ashkan, kanko, hare, kin sakare, tawa, warme, unichakona ishki so, tacha. Okay, 7. ¿Trabajas aquí todo el día? Todo el día. Todos los días. Todos los días vienes aquí. Sí. یکیو فهمید اسپانیاییشو. نصفشو میفهمی نصفشو نمیفهمی. Anki pe wa au ki hay kumusqaq iski atalar laqtayman hamusqay. Laqtayman hamun wa kawasman kampo bdian nutaqchaqnat michisqa. این خانومه بنده خدا گفتش که من هر روز میام اینجا میشینم کلی وقت ولی تعداد کمی از افراد میان یه چیزی ازم بخرن. به زبون خودش هم داشت میگفت. حمید ازش یه دونه کیف خرید. منم میخوام یه چیزی ازش بخرم. ¿Cuánto cuesta este? 25 25 تا پول خودشون که میشه $7.5. من یه دونه قرمزشو برمیدارم. 25 Gracias. اینم از کلاه جدید پرویی من. با لباسم ست کردم. بعد داره نگاه میکنه. میدونه که قراره شب گوشتشو بخورم. آخه
نه گوشت تو رو نمیخورم. گوشت داداشتو میخوره. یه نکته خیلی جالب که توی این تور هی تکرار میکنن اینه که این اینکاها کلا آشنایی با هیچ کدوم از حیوانایی که اون ور دنیا برای وسیله نقلیه استفاده میکردن نداشتن دیگه. اینا نه اسب داشتن نه شتر داشتن، کلا همینا رو داشتن. آلپاکا و لاما اینا هم هیچ کدومشون برای سواری دادن مناسب نیستن، به خاطر همین بوده که همش پیاده مجبور بودن برن این ور اون ور. بریم برای ادامه مسیر. حالا مقصد بعدی اومدیم محل امتحان کردن چیچریا. چیچا تنها نوشیدنی الکلی باستانی اینکاهاست که با تخمیر ذرت مخصوص خودشون، ذرت اینجا درست میکنن. حالا میخوایم بریم امتحان کنیم. اون چیچا مورادا قبلا راجع بهش صحبت کرده بودیم که نوشیدنی از ذرت بنفش میگیرن. حتی اون الکلی نیست، باید توش پیسکو بریزن تا الکلی بشه، ولی این یکی خودش الکلیه دیگه. آره این همونه که 2-3 روز پیش خوردیم. نگاه کن، این از این ذرت بنفشاست فکر کنم که باش چیچا مورادا درست میکنن. اینم ذرت معمولیش. بفرمایید تو رو خدا چند تا میوه پلاسیده داریم با هم نمی‌شدن می‌کنیم. بله. واقعا پلاسیده است، واقعا واقعیه. واسه خوردن نیست ها. بفرمایید نیست سر پا بده. We have 300 different kinds of corn in all the Andes. To make the chicha, we need only the yellow one. Why the yellow? Why not this one that you tried today? Because it has more sugar and it's easier to ferment the liquid. So the first step is to put in water, and after 1 week or 2 weeks, it germinates, and finally we get like this. Look at this, the little roots that we have here is germinating. Now it's in process to have alcohol. The next step is here. Put here is also this one. انا کدوم And to make like this. Yes, but you don't need. You have to make only in this, not total. Okay. After that, it goes to the pot and they boil here. Yes, it's boiling now. Yeah, they boil for about 3 hours, and after that, when it's cold again, they filter here. They put the liquid here and they filter. This is the natural filter with grass. So all the liquid pass and comes here. Now after 3 days, this one is stronger than you will try. That is why the same material, they boil again, and so they have softer, and they mix. And finally, after 1 week average, we have this one. This is the chicha, the fermented corn. But don't drink yet. Yeah, thank you. Don't drink yet. It's an offering. This is part of the Inca religion. We have to invite to the Mother Earth like this, with drops. 1 drop to the Mother Earth. Yeah, this is an offering to say thanks to the Mother Earth. Mama Concha. No, Pachamama. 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 You were close. So after inviting to the Mother Earth. من هیچی نریزم رو زمین میگه بعد یک کمشو بریزی رو زمین به عنوان آفر دادن به مادر زمین. من نمیخوام بریزم رو زمین دیگه مجبوریم. بچه اینجا رو نگاه کنید. حالا این هم یه ورژن بنفششه که سبک‌تره، شیرین‌تره. So why is this one purple? Does it use the purple corn? Because they use strawberry, some fruits, and some herbs. That's why the flavor that you will try is different than the other. توی این محله نمک برداشت میکنن، آب شور میارن تو این زمینا، ازش نمک برداشت میکنن. تو این سوغاتی فروشیش هم پر شکلاتای نمکیه. اینم ماکت زمینی که آب شور رو میارن میریزن توش و حالا من فرایندش نمیدونم، ولی به این شکل از توش نمک برداشت میکنن و دیگه میبرن برای استفاده هاشون. اینم دیگه مثل که مرحله آخرشه که توی آزمایشگاه انجام میشه. داره سعی میکنه شیر بخوره. شیان فرفه کرده تو دختری مادرشی.
چقدر نازنینه. اومدیم مقصد آخرمون برای امروز، شهر پیساک. اینجا صنعت نقره هم داره، واسه همین اول از همه اومدیم نقره سازی. حالا میخوایم بریم توی شهر پیساک قدم بزنیم. آخرین از این سری شهرهای گوگولی مگولی که امروز دیدیم، همشون یه جوری برای خودشون بانمک بودن. حالا این یکی معروفه به کارگاه نقره سازیش، کلی بازارهای نقره و جواهر فروشی و اینجور چیزا هست توی این شهر و بازارهای فوق العاده زیبا. و میگفتن که این شهر بازاراش نسبت به بقیه جاهایی که امروز رفتیم قیمتاش بهتره و الان 1 ساعت اینجا وقت آزاد داریم که هر کی خواست خرید کنه. ایشون هم راهنمامون. Hola. Esta es la zona de la joyería, de las platerías. Trabajos en plata y en oro. Varias joyerías. Este pueblo es famoso para Mercado Indio de Pisac. Que dan los domingos. اوکی، یه شنبه بازاراش معروفه. ببینی همینجوری پر جواهر فروشیه. این مجسمه که می‌بینید اسمش تومیه، خدای مدیسین یا داروشونه. ¿Cómo te llamas? Libia. Libia, mucho gusto. Sí. ¿Trabajas aquí todos los días? Sí, bajamos desde la comunidad de Amaro. ¿Y hablas otro idioma o no? No, castellano. Castellano solamente. ¿Estás feliz con tu trabajo? Sí. ¿Has visitado otros pueblos en esta área o no? No, aquí ¿No? nomás. ¿Tienes hijos? Sí, 2 hijas. ¿Qué edad tienen? Otro 15 años, otro 9 años. Okay, ¿están estudiando en escuela? Sí. Okay. ¿Cuántas escuelas hay en este pueblo? ¿Solo uno? No, hartos. Somos aquí, su distrito es Pisac y 12 comunidades tenemos. 12 comunidades. Sí. Oh, okay. Cada tiene su propio. Sí, colegio, escuela, Ah, sí. okay. ¿Y qué tal la universidad? Las personas en esta ciudad vienen. En Cusco estudian universidad. En Cusco, okay. Sí. Usualmente necesitan ir a Cusco para universidad. Ajá, sí, Cusco todavía. ¿Hay otras universidades que es posible ustedes o no? No, solo en Cusco. ¿Qué es tu comida favorita aquí? Quinoa chaufa. ¿Tú cocinas? Sí. ¿Cocinas quinoa chaufa Sí. tú mismo? Sí. ¿Y qué otro? Lisas. Lisas. Sí, o loco. ¿Y cocinas la comida con carne o sin carne? Con carne, sí. ¿Es fácil encontrar carne de diferentes carnes aquí o es usualmente? Sí, pero nosotros mismos criamos vaca, oveja, gallina, cuy. ¿Qué tal alpaca? Alpaca también nosotros mismos matamos para cocinar. Okay, ¿cuál es tu favorito? Cuy. Cuy. Sí. Okay. Gracias, muchas gracias por hablar conmigo. چطورین شما؟ عالی. بابالود. چیزی خریدین تو این بازار؟ نه، چیزی ندیدم. اینم از شهر پیساک. خیلی شهر قشنگیه، اصلا کلا شهرهاشون رو خیلی خوشم میاد، روستاهاشون. ببین اینجا انقدر بازار زیاد داره که دوباره تو دل بازار یه مرکادو، یعنی همون مارکت دیگه هستش که تو دل این یکی بازاره. بیا برام پشت. میخوام اینکا بشی. به به به. خوش اومدین به بازار. معلومه که خیلی خوشحالم گفتی ها. میخوای برید بازار رو سوراخ کنی. چقدر بزرگه. خیلی آره. چه خبره. خیلی منظرش قشنگه. کلا این شهر پیساک به 2 چیز معروفه. یکی این که بهش میگن تراس سیکرد ولی، این دره مقدس که تا الان هی داشتیم تو مسیر میدیدیم و چند جا توقف کردیم و آثار باستانیشو دیدیم. اینجا هم یه سری آثار باستانی داره توی دل این تپه ها که حالا دیگه تو برنامه ما نگنجید. اونجا هم یه سری بازمانده های آثار اینکا هاست که خیلی به صورت لایه لایه و طبقاتیه و چشم اندازه خیلی قشنگی داره به دره مقدس، به خاطر این بهش میگن تراس دره مقدس. و همچنین به این بازارهای
های رنگارنگ و سنتیش که حالا میگن که قیمتش از بازار دیگه این ناحیه بهتره. من که خریدی نکردم اینجا، بچه اومدن ازشون میپرسم. و اینکه در کل قدم زدن توی این شهر خیلی خیلی لذت بخشه به خاطر این منظره های تپه‌ای که داره. یعنی انگار یه ورژنی از آلاسکا و سوئیسه که یه همچین حالتی داشت که من خیلی خیلی دوست داشتم، ولی فوق‌العاده سنتی تر و قدیمی تر و سبک آمریکای جنوبیش. و به خاطر همین من به شخصه واقعا حس کردم، واقعا لذت بردم از راه رفتن توی کوچه پس کوچه های این شهر و توی بازاراش و صحبت کردن همجوری رندوم با آدمایی که اینجا زندگی میکنن. خیلی دوست داشتم بدونم کسایی که کل عمرشون اینجا بودن چه حسی دارن کلا نسبت به زندگیشون و چه شرایطی دارن. ازشون ما هر جا میریم هی داریم ازشون ساپورت میکنیم، این چیزا رو گوگلی مگولی ها رو میگیریم، باشون هم یکم گپ میزنیم. ¿Vivieron aquí toda su vida? Sí, nosotros desde nuestro nacimiento vivimos en mi comunidad de Amaro y este es un distrito que pertenece a todas las comunidades que somos 12 comunidades. ¿Y cada tiene su propia escuela? Exacto. Ok. Sí. ¿Y hay universidades aquí también? En Cusco. Oh, en Cusco. Acá no hay. Ok. Sí. Cusco es la más cerca que hay. Sí, es más cercano que existe de acá del pueblo. Ok. ¿Y has visitado otros pueblos en esta área o no? Sí. ¿Sí? ¿Y qué tal usted? ¿Has visitado otras ciudades? ¿Otros pueblos en esta área? ¿En Perú? ¿No? ¿Qué piensan sobre su trabajo? Nosotros felices de compartir nuestra cultura, nuestro arte, porque algunas personas sí compran valorando nuestro trabajo y hay otras personas que quieren rebajas y nosotros no aceptamos, a veces nos ofendemos con lo que nos piden rebaja y también hay veces cuando necesitamos pues vendemos así rebajando los precios porque nosotros necesitamos para los pasajes, también para nuestros hijos, para sus estudios. De igual forma necesitamos para nosotros mismos también, para ayudar a los esposos. Okay. Sí. ¿Y tienes hijos? Sí, 3 hijos. ¿3 hijos? Sí. ¿Están yendo a la escuela ahora? Sí, 2 a la escuela y 1 al colegio. Oh, Sí. colegio en Cusco. No, aquí en mi comunidad. Oh, colegio comunitario. Ok, pero es antes de universidad. Sí. ¿Tu hijo va a ir a Cusco para universidad o no? Ojalá. Ojalá. Porque hay mucha competencia, que hay mucha gente también que quieren educar a sus hijos y cuando ingresan dando examen nomás ingresan a la universidad, pero cuando no entran pues ahí se quedan. Tienen que estudiar carreras cortas para que puedan defenderse. Okay. Y los que pueden, los que no pueden se quedan como nosotros, las artesanas, trabajando en la chacra, la agricultura con la ganadería, nada más. Okay. Sí, hermano. ¿Has ido a Cusco? Sí. ¿Y qué tal Lima? Lima es, para mí es muy grande y también la gente es muy diferente que acá. Oh, ¿en serio? Tienen, ¿cómo se llama? Las calles es parecidas, te puedes perder cuando tú vas sin conocimiento. Sí, nosotros ya fuimos a Lima, por supuesto es muy diferente. Sí, pero, muy diferente. Cada tiene su propia magia. Sí, hermano, acá nosotros somos felices y tranquilos y cercanos de nuestra comunidad, pues podemos transportarnos, ir y venir. Sí. Tenía otra pregunta que no puedo recordar. ¿Piensas que la mayoría de las personas de este pueblo trabajan en el mercado de turistas o hay otras profesiones otras ocupaciones para... Sí, hay muchas ocupaciones que otras personas trabajan. Por ejemplo, hay muchos profesionales que salen, ¿no? Y se ocupan a trabajar en las minas, en Cusco, en las oficinas y en otros lugares también. Pero aquí, ¿no? En Cusco. Sí, también. También. Sí. No siempre todos estamos ahí. Más mayoría las mujeres es lo que nos ocupamos. Mi amor, ¿ya?
Okay, muchas gusto, muchas gracias. Muchas gracias, hermano. Mi nombre es Lucía. Lucía, mucho gusto, Lucía. Yo soy Hossein, en español es José. Bienvenido, hermano. Sí, gracias. muchas gracias. Gracias. bonita. Hola, Día. Chao. سوفیا خیلی خوشگله. همین جوری با هر کدومشون سعی کردیم ازشون یه چیز بگیریم که حمایتشون کنیم. نگاه همین جوری دست منو از کش و کلاه و لباس و همه چی سعی کردیم من بیشتر از اونایی که حالا دست فروشن بچه کوچولوها هستن اونا بیشتر حمایت بکنیم که گدا هم که بار نیان دیگه، مخصوصا بچه‌ها که خیلی‌هاشون گدایی میکنن. شما هم سعی کنین که اگه یه همچین جاهایی میایین دوست دارین کمک کنین بابت اون پولی که دوست دارین حالا به بچه‌ها یا به هر کسی هر نیازمندی کمک کنین یه چیز کوچیکی شده بگیرین که گدا بار نیاد. دیگه امروز تورمون به پایان رسید و این بازارم داره کم کم میبنده و ما میریم سمت هتلمون. روز خوبی بود نه؟ خیلی. اینم که اختتامیه عالی بود. خیلی من از این مدل شهرهای کوچولو موچولوی رنگارنگی که چشم انداز کوه و اینا دارن واقعا لذت میبرم. صحبت کردن با آدمای این شهرم خیلی باحال بود. همه مهربون، خیلی همه با صفا. جالبم بود که برام از هر کی میپرسیدم مثلا میگفتن که راضیان از زندگیشون اینجا، میگفتن خوشحالیم. خیلی ظاهرا سفر مفر نرفتن. مثلا یه سریاشون حالا تا کوسکو رفتن. یه اون پسری که به من میگفتش که حتی کشوری دیگه هم رفته، ولی اون پسری بیشتر به نظر اومد از ایناست که کلا تو کار سفر هر از گاهی میاد یه پولی جمع میکنه بعد میره تو کشورهای دیگه هم به همین شکل صنایع دستیشو میفروشه. یعنی استیلش استیل سفری بود، ولی بقیه‌شون آره خیلی تو همینجا بودن و همینجا هم خوشحال بودن و از سر کله زدن با توریستا هم لذت می‌بردن. ظاهرا باحال بود، کلا تجربه خوبی. خب نظر تو چی بود؟ خیلی خیلی واقعا مردمش گفتی خیلی مهربون بودن. اصلا من ندیدم تو کسی عصبانی بشه یا مثلا بد برخورد بکنه یا لبخند نزنه. خیلی هم آنستن، اهل دزدی هم نبودن تا حالا. نه خیلی نه خیلی آدم آنستی بودن تا الان. یعنی مثلا اینجوری نبودن که بخوان آره پولتو بزنن ببرن یا جیب بری بزنن. خیلی مهربونن چی نمی‌ذارن. آره چونو میگیرن ولی خیلی مهربونن. ما خیلی ندیدیم ناامن باشه. مثلا هر کدومشون هم که پول بیشتر گرفت که بره چنج کنه قشنگ میرفت ادامه پولو برمیگردون. حالا چون نگاه به مبحث امنیت اشاره کرد خواستم یه توضیح کلی بدم. کلا تو تمام این شهرهای کوچولو موچولو هر جای آمریکای جنوبی که بیای مردم عادی که می‌بینی همه صاف و ساده و فوق‌العاده مهربونن. الان داریم سوار اتوبوس میشیم برای برگشتن. کلا خطری اینجا وجود نداره، چون خیلی‌ها میپرسن راجع به امنیت و اینا. این جور جاها که کلا اصلا هیچ وقت خطرناک نیست. بیشتر خطرات تو این کشور اینجوری مربوط به اون باندای مثلا خلافن، باندای قاچاق، نمیدونم معمولا گروهایی که خلافای سازماندهی شده میکنن هستن که خطر ایجاد میکنن توی اینجور کشورها و جاهایی که اونا نباشن معمولا خطری هم نیست و اینجور شهرها اصلا وجود نداره. مثلا حتی مکزیک که خب خیلی به کارتلش معروفه، تو یکی از ولاگ‌های مکزیک اون خیلی‌ها تو کامنت ها گفته بودن چرا راجع به امنیت نگفتین. اون قسمت مکزیک هم که تو ولاگ قبلی مکزیک رفته بودم مثلا کارتل وجود نداره، به خاطر همین جزء امن‌ترین جاهایی هم هست که میشه بهش سفر کرد. کلا هر جا این باندا وجود ندارن، حتی ونزوئلا هم اگه بری اونجا هم شهرهای کوچیکش میتونه فوق‌العاده امن باشه. آره دیگه بیشتر سمت شهرهای بزرگتر، محله‌های خیلی بد میتونه وجود داشته باشه، ولی اینجور جاها همیشه امنه. همیشه امن. کلا یه سری خطکشی هست که اینجور مناطقو نرین، این جاها رو نرین. کاملا امنه. پرو هم از این قضیه مستثنا نیست، کلمبیا هم همینطور. ولی در کل بخوام بگم پرو جزو کشورهای امن حساب میشه. حالا یه سری مناطقی هست که نباید بری، ولی به نسبت کشورهای آمریکای جنوبی مثلا قابل مقایسه با آرژانتین و شیلیه. به اندازه اوروگوئه و کوستاریکا امن نیست، ولی مثلا از اکثر کشورهای آمریکای لاتین امنیت کلی بیشتری داره. پس از یه روز پرماجرا گشت و گذار توی این شهرهای فوق‌العاده بانمک اطراف کوسکو برگشتیم این مرکز شهر تاریخی کوسکو که همیشه این حس و حال باحالو داره و دیگه امشب باید بریم خیلی زود بخوابیم چون فردا از 5 صبح برنامه‌هامون شروع میشه که بریم سمت ماچو پیچو. بالاخره روز موعد فرا رسید که بریم ماچو پیچو. صبحونه‌هامون رو گذاشتن توی باکس که ببریم. امروز دیگه 5 صبح داریم میزنیم بیرون. فرصت نبود صبحونه هتل رو بخوریم، برامون تو باکس گذاشتن ببریم. همگی آماده این برای اصل برنامه یا نه؟
بزنیم بریم. همه هیجان زده. صبح 5 صبح آماده. بله. من نیکا هم دیشب خیلی کم خوابیدیم ما. همینجوری خوابمون نمیبرد. 9 شب رفتیم بخوابیم زیادی زود بود. نمیشد. آدم بدنش نمیخواد. دقیقاً. رسیدیم به ایستگاه قطار و خیلی هیجان داریم که سوار شیم. 2 ساعت راه داریم که برسیم به ماچو پیچو. یه چیزی که خیلی عجیب بود که پاسپورتمون هم اینجا می‌خواستن. خلاصه که همه از دیروز گفته بودن که پاسپورتاتون رو بیارین که اینجا پاسپورت رو چک می‌کنن. موهای من هنوز خیسه چون 5 صبح بعد می‌زدیم بیرون. قراره با این قطاره بریم ما. آره نه الکی میگه. این فقط سرشه. ما قراره با تهش بریم. ولی چقدر عجیبه سفت و سخت با پاسپورت و همه چی ماچو پیچو خیلی دنگ و فنگ داره رفتنش. بعدم ساعت دقیقش رو باید از کلی وقت قبل رزرو کنی. همین الان ما مثلا یه بخشی از گروهمون که دیرتر ثبت نام کردن ساعتشون فرق داره. می‌خوایم بریم ببینیم میتونیم با هم وارد شیم یا نه. خیلی جدیه قضیه. دوباره سوار اتوبوس شدیم که قطار چی شد؟ مثل که سوء تفاهم شده بود. اینجا تازه ایستگاه اتوبوس بود. هرچند که کلی قطار داشت ولی اونا دکور بود. الان با اتوبوس داریم میریم سمت ایستگاه اصلی قطار. چقدر با ناخن باز شد. ای از این میوه باحالا داده. بابا خوبه که صبحونش والا این همه قرض است. والا قرقروه. Yo sé que el mundo no es para mí, que con fortuna yo no nací. Yo sé que quieres que odie todo, que nunca viva la vida feliz. بالاخره وقت سوار شدن به قطار رسید. Y de mi suerte no voy a llorar, toda mi alma la voy a entregar. Y si me muero fue bueno viajar. Fue bueno viajar. والا دوست داری میوه تو؟ هنوز نمیدونم ولی خوشمزه است. خیلی این میوه رو دوست دارم. شبیه پشن فروته. آره ولی مال اینجا. مهماندارم داریم توی قطارمون. خلبانمون هم که اینجا نشسته به جای اینکه پشت فرمون باشه. اینجا راحت. آه چقدر جذابه. به به به. اینا همه بیشترشون ذرت بود تا الان دیدیم. خیلی میخوری یا از اول صبح که پا شدی داری همینجوری. رسیدیم به شهر آواکالیانته دیگه، نزدیکترین شهر به ماچو پیچو. چقدر شهرش هم قشنگه، چه منظره‌ای داره. بالاخره سوار این اتوبوس شدیم که بریم سمت ماچو پیچو. انشالله که اتوبوس آخرمون باشه. خدا نکنه. نه منظورم اینه که برای رسیدن. ما برای رسیدن. خیلی سوار شدیم. از صبح ساعت 5 تو راهیم. الان چنده؟ الان 11:30. اوه 11:30. ساعت دیگه میرسیم گیت ماچو پیچو. این پایینم تو این شهره قشنگ 45 دقیقه تو صف وایسادیم تا بیایم سوار اتوبوس شیم. خیلی دنگ و فنگ داره ماچو پیچو رفتن، اصلا یه جوری. الان این مسیر ما چندین بار از مسیر اونایی که دارن پیاده از پله میان بالا رد شد. پله ها رو دیدیم که یه سریا دارن ازش میان بالا. ما هم برنامه‌مون این بود که این پله ها رو بیام چند تامون حداقل 7 تامون می‌خواستیم با پله بیام، قرار بود بقیه با اتوبوس بیان که حالا
مثلا یه ورزشی هم کرده باشیم و تو این طبیعت زیبای هایکی کوهنوردی هم کرده باشیم. هرچند که خب کل مسیرش پله‌ایه، نمیشه زیاد اسمش گذاشت کوهنوردی، ولی به هر حال خوبیش به این بود که حداقل بخشی از این مسیر فوق‌العاده زیبایی که ماچو پیچو بهش معروفه رو تجربه می‌کردیم. تو کلا یه سریا وقتی میان ماچو پیچو میان 4-5 روز کوهنوردی میکنن تا برسن اون بالا. این مسیرش خیلی هم مسیر معروفیه، جز معروف‌ترین مسیرهای هایک یا حالا هایک ترجمه فارسیش میشه طبیعت نوردی، یه جورایی یه چیزی بین پیاده روی و کوهنوردی. خلاصه یکی از معروف‌ترین مسیرهای هایک دنیاست و من همیشه دوست داشتم اینو برم، ولی خب به خاطر محدودیت زمانی واقعا نمیشه. چون اگه بخوای 5 روز بری فقط تو طبیعت راه بری با محدودیت زمانی که ما داریم و می‌خوایم کشور زیادی رو ببینیم هیچ وقت جور نمیشد. دیگه گفتیم اینجوری بیایم که دیگه لازم نباشه این همه وقت بذاریم برای رسیدن بهش. منتها حداقل دوست داشتیم این تیکه آخر مسیر که با پله میره توی این طبیعت میرسه به اصل ماچو پیچو رو پیاده بریم. ولی خب قضیه این شد که ما یکم بلیطامون قاطی پاتی بود، به خاطر اینکه ماچو پیچو کلا باید از قبل رزرو کنی. بلیطی که صادر میشه به اسم یه شخص، اصلا نمیتونی منتقلش کنی به کس دیگه و خیلی سریع پر میشه. و ما گروه تورمون به خاطر اینکه یه سری‌ها دیرتر ثبت نام کردن ساعت ورودشون با بقیه فرق داشت و حالا ما کلی دردسر داشتیم که الان چیکار کنیم که اینا بتونن با بقیه‌مون وارد بشن. و دیگه خب وارد جزئیاتش نمیشم، سر همین کشمکش‌ها و اینکه حالا چیکار کنیم چیکار نکنیم. یکی از بچه‌ای که می‌خواست هایک کنه رو گفتن اصلا تو رو راه نمیدن تو مسیر پیاده روی وقتی بلیت دیرتره. گفتن حداقل بیا با اتوبوس برو، یعنی در واقع والا رو دارم میگم که همه میشناسین. گفتن که مجبوری با اتوبوس بری، نمیتونی پیاده روی کنی به خاطر اینکه اصلا نمیذارن وارد مسیر بشی وقتی بلیت دیرتره. خلاصه والا و بقیه دوستا که بلیتشون دیرتر بود در نهایت با کلی چک و چونه قرار شد که با ما بیان بالا و هنوز قطعی نیست چون هنوز وارد نشدیم، ولی گفتن که به احتمال زیاد با صحبتایی که کردن میتونن، چون اکثریت گروه ساعت 12 با ما ساعت 12 وارد شن. ولی خیلی اصلا داستان داشتیم سر این قضیه. هی یکی میگفت میشه، یکی میگفت نمیشه، دوباره یکی میگفت میشه، همه خیالمون راحت میشد. دوباره از اول یکی دیگه میومد میگفت اصلا امکان نداره، اصلا راه نداره بتونین با هم برین. یه بار میگفتن بیاین بالا همه با هم تلاش کنین وارد شین، یه بار میگفتن نه اصلا تلاش هم نکنید، والا و اون 4 نفر دیگه بمونن پایین و جدا از بقیه برن بالا. هیچی دیگه، حالا داریم همه با هم میریم. فقط 3 نفر از بچه‌ها که خیلی دوست داشتن حتما پیاده روی کنن دیگه آخر جدا شدن، دارن از همین پله‌ها پیاده میرن بالا و دیگه برسیم بعد ببینیم که میتونیم وارد شیم یا نه. خود ماچو پیچو هم 3 تا مسیر هایک داره که تازه میرسی توش، دوباره یه 3 تا مسیر میگن تور با راهنما داره که فقط از این طریق یکی از این 3 تا مسیر میشه وارد شد و دید ماچو پیچو رو، که ما مسیر شماره 3 رو داریم. میگن مسیر شماره 2 از همش قشنگ‌تره، ولی مسیر 3 هم یه راهی داره که بره یه تیکه از مسیر 2 اون قشنگ‌ترین قسمتش که کل منظره ماچو پیچو رو میشه دید و ببینه. حالا امیدوارم که راست گفته باشن و ما سرمون کلا نرفته باشه، چون مسیر 2 که بهترین چشم اندازه داره به کل ماچو پیچو. دیگه بریم ببینیم چی میشه. به به قهرمانامون رسیدن. شاکریم. دمتون گرم. 55 دقیقه اومدیم. 55 دقیقه. واه. به به به. که شما اینجوری اومدیم ما اینجوری اومدیم بالا. دقیقاً این پله‌هایی که تو راه دیدیم ایشون داشتن همینجوری میومدن بالا. دمتون گرم. 55 دقیقه. ما به شما افتخار می‌کنیم. حسودیمون هم میشه البته. من و والا خیلی حسودیمون شد. باید حتما با گاید بودی. بعد اصلا کسی دم در بلیط چک میکرد که نظرش میگه چک کردن. پاسپورت داره ولی چک می‌کردن. نه اول مسیر چک کردن، چکتون کردن. به هر حال همه جا هستن این سگای ولگرد که همینجوری میان وسط جمعیت به این شلوغی برای خودشون پخش زمین میشن میخوابن. خیلی ریلکس و کژوال. من و والا و نیکا و پروانه بودیم که می‌خواستیم با اون 3 تا بریم بالا که میشدیم 7 نفر. دیگه وقتی والا رو نذاشتن بره، فقط من و حمید تو گروه اسپانیایی بلد بودیم، حمیدم رفته بود، منم موندم که بتونم قضیه ساعت‌ها رو حل و فصل کنم. از طرفی هم والا رو تنها نذاشتیم دیگه. مرسی. گفتن والا خیلی خفنه، بیاد تریل خراب میشه از بس خیلی قویه. آره این شد که ما همچین فرصتی از دست دادیم. حالا ببینیم مسیر پایین اگه حال داشتیم میریم که حداقل تو طبیعتش راه رفته باشیم، هرچند که اون ورزش بالا اومدن اون آدرنالینی که از اون میاد دیگه به دست نمیاریم. پروانه حسابی مشغول شدی یا با سگای ولگرد؟ ملکه سگ‌ها. موفقیت آمیز بود. بالاخره وای بعد کلی استرس یه نفس راحت کشیدیم ما. دیگه بلیطامون رو چک کردیم، بچهای ساعت 3 هم با بقیه‌مون وارد شدن. از دیروز همینجوری سر این قضیه هرس خوردیم. هی نشستیم، هی بحث کردیم، سعی کردیم یه راهی پیدا کنیم. برای تاش دیگه اینجوری شد. هی ترسوندن، میگفتن اصلا امکان نداره. وای جو الکی دادن، وگرنه از قبل گفته بودن بهمون که میشه. ولی بعد اون خانومه هی
گفت اصلا امکان نداره. آره نه الکی استرس انداختن راحت هم میشه استرس هم نکنید. و حالا یه سری میان اینجا گیر آره میکنن. گیر نکنن. اگه اکثریت گروه وقتی که ساعتشون یکی باشه اون اقلیت رو اوکی میکنن. کامرا پرسنمون داشت میرفت. و در ضمن یه چیز دیگه همون گایدمون پایین گفتش که اگه میخواین همه با هم 3 میتونین برین. گفتش که ما زیاد گروه میاد که یه سریاشون 10 یه سریاشون 11 12 ولی همه با هم ساعت آخریه رو میرن معمولا. ولی خب تو این مورد اکثریت خیلی غالب 12 بود. اینم اوکی شد. همه با هم زودتر رو رفتیم. بالاخره رسیدیم اینجا و اینم از اولین چشم انداز ما از ماچو پیچوی زیبا. دو تا چیز اینجا رو خیلی خاص میکنه نسبت به بقیه آثار آمریکای جنوبی. یکی اینه که بالای کوه توی یه همچین ارتفاعی که پایینش رو هر چی نگاه میکنی فقط کوه میبینی، یه همچین اثر منسجمی که نه توی زلزله ها خراب شده نه وقتی اسپانیایی‌ها اومدن پیداش کردن و خرابش کردن و اینقدر سالم مونده توی این همه قرنی که گذشته توی یه همچین ارتفاعی، در حالی که این افرادی که اینا رو ساختن نه حیوانایی مثل اسب و فیل داشتن برای استفاده برای حمل ابزار و مصالح و اینا، نه چرخ داشتن اونا این زمان، برخلاف تمدنایی مثل حالا مثلا مصر و بین النهرین و حتی طرفای مکزیک با اون که تو همین قاره هست. اینا خیلی متفاوت بودن از همشون و توی همچین ارتفاع این سازه رو ساختن. و چیز دیگه هم که خیلی خاصش میکنه اینه که وقتی اسپانیایی‌ها اومدن تو این ناحیه تمام آثار مذهبی از بین بردن و پاک کردن که جلوتر هم تو این ویدیو دیدین که هر جا میرفتیم تمام آثار مذهبی رو تراشیده بودن، پاک کرده بودن و حالا روش ساخت و سازای دیگه کرده بودن، ولی اینجا رو اصلا حتی پیدا هم نکردن و به خاطر همین انقدر خوب و زیبا و سالم مونده. و همچنین این زیباییشه که خاصش کرده. شما نگاه کنین اصلا انگار کاملا تلفیق شده با طبیعت و این خودش نشون میده که اون کسایی که اینو ساختن چقدر به اتحاد با طبیعت اعتقاد داشتن و روح طبیعت رو توی این مجموعه‌ای که در واقع رویال رزیدنس بوده، محل سکونت اشرافیا بوده، گنجوندن. و تمام این چیزا با هم دیگه این اثر رو تبدیل کرده به یکی از عجایب هفتگانه دنیا. البته راجع به عجایب هفتگانه هم باید بگم که یه عجایب هفتگانه قدیم داریم، یه عجایب هفتگانه جدید. توی ویدیوهای دیگه‌مون هم به این موضوع اشاره کردیم، ولی هر سری که بحث عجایب هفتگانه میشه باز باید مطرح کنم، چون یه سری‌ها میان میگن که بابا چند تا عجایب هفتگانه داریم، چه خبره اینا که شد 28 تا. نه، واقعیتش اینه که یه 7 تا قدیم داریم که اهرام مصر و باغ‌های معلق بابیلون و اینا همه جزء اونا هن که الان فقط اهرام مصرش باقی مونده که اونم 2000 سال پیش مثلا تو کتابای فیلسوفا نوشته شده بودن. اکثرشون الان دیگه وجود ندارن. عجایب هفتگانه جدید سال 2007 بر اساس رأیگیری جهانی انتخاب شد که چیچن ایتزای مکزیک، ماچو پیچو، دیوار چین و تاج محل و کالسیوم روم و دو جای دیگه به عنوان 7 عجایب هفتگانه اصلی انتخاب شدن. معمولا وقتی میگیم عجایب هفتگانه منظورمون ایناست. حالا یه عجایب هفتگانه طبیعی قدیم، یه عجایب هفتگانه طبیعی جدید هم داریم که جای مثل گرند کنیون و اونا توشن که حالا ما کاری به اونا نداریم. ما داریم راجع به این عجایب هفتگانه اصلی صحبت می‌کنیم. حالا بریم بیشتر با این اثر فوق‌العاده زیبا آشنا بشیم. حالا در مورد ساخت و ساز اینجا توی یه همچین ارتفاعی که قطعاً مسائل ها از اون پایین نیاوردن، باید بگم که اینا در واقع این سنگا رو همشو اینجا بر اساس فرسایش کوه و اینا بالاخره این دور و بر مصالح وجود داشته. اینا برای اینکه لازم نباشه از پایین به بالای همچین سنگایی رو حمل کنن، بیشتر برعکس کار میکردن. در واقع سنگا رو از بالا به پایین میبردن و لایه لایه اینا رو میساختن و میرفتن پایین. ولی باز برای اینکه چنین چیزی ممکن باشه مجبور بودن کلی از نیروی انسانی و اهرم کردن و تناب‌هایی که از جنس پشم لاما و فیبرای گیاها بوده استفاده کنن که اینا رو بتونن لایه لایه رو هم قرار بدن. و برشش هم که قبلا توی این ویدیو تو قسمت‌های دیگه صحبت کردیم فوق‌العاده کار سخت و دقیقی بوده و سعی و خطا احتیاج داشته. حالا جالبه که بدونین اصلا اسم ماچو پیچو اسم واقعیشو هیچ کس نمیدونه چیه، چون زمانی که اومدن اینجا رو پیدا کردن خیلی اخیر بوده. در واقع یه محقق آمریکایی بوده که اینجا رو کشف میکنه. البته خب وقتی اینجا رو پیدا میکنه محلی‌ها همچنان اینجا بودن، حتی داشتن همین زمینا رو برای کشاورزی هم استفاده میکردن و خودشون هم نمیدونستن که تو چه اثر تاریخی خفنی دارن زندگی میکنن. و اون وقتی که میان با این محلی‌ها صحبت میکنن میگن اسم اینجا چیه، اونا هم نمیدونستن. میگه به اون کوه اشاره میکنن، میگن اینجا ماچو پیچوه. ماچو پیچو هم معنی علنیش تو زبونشون میشده کوه قدیمی، کوه کهن که یه کوهی اونور بوده و بر اساس اون اینجا اسمگذاری میشه و هیچ کس هم نمیدونه که زمان اینکاها اسمش چی بوده. اینجا الان یه دونه قبر رویال میبینیم که افراد خاص اینکاهای خاص اشرافی اونجا خاک میکردن. بعد این ستونی که اینجا میبینیم یه ستون طبیعیه که خود کوه شکل گرفته بوده. این ورش
اومدن یه ستون گذاشتن که این یکی سازه‌ای که تو طبیعت وجود داشته رو ساپورت کنه، زیرش بتونن به عنوان خاکسپاری استفاده کنن. و چیزی که جالبه اینه که این کاربرد تقویم خورشیدی هم داره. اون پنجره‌ای که اون بالاست، زمانی که طولانی ترین روز سال باشه که میشه یعنی مخالف شب یلدا، خورشید دقیقاً از روبروی این پنجره طلوع میکنه و از این طریق میتونن تشخیص بدن که الان چه زمانی از ساله. توی ویدیوی عراقمون که راجع به تمدن صحبت کردیم گفتم که تعریف کلی تمدن که معمولا استفاده میشه دو تا چیز توش خیلی اساسیه، یکی وجود چرخ، یکی وجود زبان نوشتاری که باعث بشه که بگن الان دیگه تمدن کامل شده و شکل گرفته. چون تعریف تمدن خب همونطور که قبلا گفتیم 0 و 1 نداره که بگیم از این موقع زمان یهو تمدن شکل گرفت. یه سری معیارها هست که وقتی اینا همش باشه تا یه حد خوبی میگن که دیگه از این زمان میشه گفت که تمدن اینجا وجود داشته. حالا تنها استثناء این قانونی که نوشتار و چرخ باشه که بهش بگن تمدن همینجا توی پروه. با اون که نه زبون نوشتاری اینجا بوده نه چرخ وجود داشته، بازم میگن تمدن 5000 ساله داره. دلیلش چیه؟ این یه چیزیه که میتونی به جای خط نوشتاری بگی که بهش استناد کنی که به یه چیزی شبیهش داشتن. این چیزی که میبینین در واقع به جای اینکه زبون نوشتاری باشه یه روشی بوده برای حساب کتاب. در واقع حسابداریشون از این طریق انجام میدادن. این بندایی که میبستن اینجوری با نظم خیلی خاصی دور یه منحنی که هنوز دارن روش تحقیق میکنن که ببینن اینا دقیقاً یعنی چی. فقط میدونن که حساب کتاباشون رو از این طریق انجام میدادن و خیلی از وقایع رو ثبت میکردن، پیش بینی های آیندهشون مثلا بر اساس وقایع جغرافیایی و نمیدونم فصلا و اینکه حالا کی قرار بارون بیاد کی قرار خشک باشه، همه اینا رو با حساب کتابای این مدلی انجام میدادن و ثبت میکردن و حتی اینا رو میفرستادن مثلا از یه ناحیه به یه ناحیه دیگه و به عنوان پیام رسانی هم ازش استفاده میکنن. به خاطر همین حتی با اونکه تحقیقات هنوز کامل نیست میگن که شاید اینا یه جور خط نوشتاری رمزآلود 0 و 1 هم هست که هنوز نتونستن دیکودش کنن. به خاطر همین این خودش کفایت میکنه که استدلال کنن بگن این جایگزین همون خط نوشتار بقیه تمدن است. در مورد چرخ هم باید بگم که این ناحیه کلا مساعد نبوده برای استفاده از چرخ. یعنی تمام قلمروی این کار رو اگه ببینید یا تمدن‌های قبلش کارال و اینا که توی ویدیوی لیما راجعشون صحبت کردیم، توی تمام این ناحیه همش کوهستان و فراز و نشیب بوده و اصلا زمینش مناسب نبوده برای استفاده از چرخ. یعنی با کانسپت چرخ آشنا بودن، اینجوری نیست که بگی به عقلشون نرسیده بوده، چون هم از کانسپتش از مفهوم چرخ توی استفاده از قرقره به عنوان اهرم، توی همچین توی اسباب بازیاشون که توش چرخ بوده شواهدش وجود داره که اینا میدونستن چرخ چیه ولی مناسب نبوده برای این ناحیه. به خاطر همینه که این دو موردی که خیلی برای تمدن اساسی هست و برای این ناحیه میتونی استثناء قائل بشی. این تضاد بین این ساختارهای ساختمان‌های مختلفش رو اینجا میتونیم ببینیم. حالا سمت راست میبینید چقدر این چیز قلمانند صاف و صوف، سنگا همه تراشیده کنار هم خوب قرار گرفته، ولی این طرف خیلی سنگا نامنظم‌تر و لابلاش چیزی شبیه حالا سیمان اون موقع است و دلیلش هم اینه که ساختارهایی که کاربرد مثلا انبار یا چیزای غیر مقدس داشتن و خیلی براشون مهم نبوده که حالا ساختارش چه شکلی باشه، تر و تمیز باشه، مهم بوده که حالا محکم باشه. ولی این وریا که به عنوان مثلا مکان مقدسی استفاده میشه خیلی بیشتر با احتیاط و دقت درستش میکردن که صاف و صوف باشه و مرتب و منظم. اینا رو ببینید چقدر صافه. اینا رو برای تراشیدنش از این سنگا استفاده میکردن که آهن طبیعیه دیگه، سنگ آهن از طبیعت. یه اسم خوبی هم داشت که الان یادم نیست، ولی با اینا میتراشیدنش. دقیقاً پشتش نگاه کن تو همین راهرو چه تضادی وجود داره بین دو تا دیوار. یکیش سنگا خیلی همجوری هم ریخته شدن، یکیش انقدر تر و تمیز و صاف و صوف. الان تو یکی از مهمترین اتاقای مجموعه ایم گفتش که اینجا یکی از مقامای بالاشون زندگی می‌کرده، شاید حتی کسی که کل مجموعه رو اداره می‌کرده موقعی که امپراتور توی کوسکو داشته امپراتوریشو می‌کرده. چیزی که خیلی جالبه راجع به این اتاق، دو تا چیز می‌خوام بگم. یکی این که این قسمت دستشوییشه، نگاه برای خودشون اونجا دستشوییشون میرفته با یه مشت چیزای دیگه قاطی می‌شده و بعد اینا رو می‌بردن به عنوان کود استفاده می‌کردن. نکته خیلی جالب دیگه راجع به این اتاق، این سقفش، این ورودیشو نگاه کن چقدر بلنده. این آدمایی که اینجا بودن خیلی کوتاه بودن، یعنی مثلا به طور متوسط میگن دور و بر 150 سانتینا بوده قد مرداشون. چرا باید سقف به این بلندی می‌داشتن؟ کلا این اینکاها یه رسم داشتن که میومدن از بچگی سعی می‌کردن اسکلت سر بچه‌ها رو همجوری میفشردن و میپیچیدن تا این کش بیاد، همجوری فشرده بشه کش بیاد و از این طریق اونایی که سرشون کشیده بود اسکلتشون، اینا به عنوان قشر اشرافی حساب می‌شدن و از این طریق می‌فهمیدن که حالا کی اشرافیه کی کارگر اینجا. موقعی که اینجا رو کشف می‌کنن کلی اسکلت
پیدا میکنن که یه سریاش اینجوری کله‌هاشون کشیده بوده، فکر میکردن اولش فکر کردن که اینا آدم فضایی ان اومدن اینجا رو ساختن. بعدن که روش آزمایش دی ان ای انجام میدن میفهمن آدم بودن و حالا با شواهد دیگه که پیدا میکنن میفهمن که اینا در واقع از بچگی این استخوناشون رو میکشیدن که بتونن نشونه اشرافی رو داشته باشن. علاوه بر اون حالا رو کله‌شون هم کلاهای بزرگ میذاشتن با پرای بزرگ و که این اشرافی‌ها به نظر خیلی بزرگ و غول پیکر بیان. به خاطر همین یه همچین ورودی‌های بزرگی هم لازم داشتن که این کله‌های دراز و کلاهای با شکوه پر عقاب و اینا رو بتونه از اینجا رد بشه. واقعا حیرت انگیز و قشنگ محو این منظره شدم من. این کوهی که اون بالا می‌بینیم همون کوهیه که گفتم اسم جدید اینجا رو ازش گرفتن، کوه کهن، که اسمشو چون اسم اصلیشو نمیدونستن گذاشتن روی این مجموعه. اینجا زمین یه ذره بازتری که می‌بینیم محل برگزاری مراسم بوده و مهمترین مراسمشون هم جشن شروع تابستون بوده که میشه آخرین روز بهار. این قسمتی که الان توشیم کارگاه نساجی و بافندگی و اینجور چیزاشون بوده، کفش و لباس و کوزه و اینجور چیزا می‌ساختن توی همین فضایی که با شواهدی که از زیر آوار پیدا کردن فهمیدن که این کاربرد داشته. خیلی جالبه ماچو پیچویی که ما امروز می‌بینیم که این شکلیه و همش خیلی سنگی به نظر میاد، زمان خودش خیلی قیافش فرق داشته، بیشتر شبیه اونجا بوده چون که تو سقفشون از چوب و الیاف استفاده می‌کردن و اینو الان همش از بین رفته اینجا. ولی اگه توجه کنین تمام اون سقف‌ها شیروونی‌ها رو می‌بینین تو طبقه‌های مختلف. همین تصویرش اون روزش با الان مثل که خیلی فرق داشته. تازه علاوه بر نکته‌ای که والا گفت، این دیوارا روشون روکش هم بوده، پلاستر بوده و رنگ‌آمیزی داشته. یعنی خیلی دیگه میتونسته فرق کنه با الان. این الان معبد کرکسه. قبلا گفتیم که 3 تا حیوان مقدس داشتن اینجا، کرکس و مار و پوما. این یکی حالا به خاطر شکلی که داشته گفتن این بالایی مثلا کرکسه، این پایینیه جنازه یه آدمه و اعتقاد داشتن که این کرکسه لازم بوده که انسانو برسونه به بهشت و اینا، به خاطر همین براشون حیوان مقدس بوده. اینجا رو اگه نگاه کنین یه کله و شونه های کرکس هست که شبیه واقعی شقشن، یه کله و شونه های کرکسه. بعد که میای بالا انگار بالاشو میبینی. این راهنمامون میگفتش که یه اشتباه رایجی که وجود داره اینه که معمولا کل این افرادی که توی این تمدن وجود داشتن و بهشون میگن اینکاها و فکر میکنن که همه توی این ناحیه نوادگان اینکاها هستن، در صورتی که اینکاها فقط طبقه اشرافی بودن. یعنی اگه یه مثلث در نظر بگیرید، 2 تا قسمت بالاش رویالا و اون حالا امپراتور و کسایی که مستقیم حکومت میکردن اینکاها بودن، قشرهای پایینتر اصلا گروه‌های دیگه بودن، قبیله‌های دیگه‌ای بودن که اینکاها اومده بودن بهشون غلبه کرده بودن و اینا رو به عنوان قشر کارگری خودشون استفاده میکردن و حتی توی همین محله هم همین کار زندگی میکردن، هم کارگراشون که دیگه ساخت و سازا رو اونا انجام میدادن، دیگه مغز متفکرش اینکاها بودن. ولی خود اینکاها هم میگفتش که همشون آثارشون و معماریشون و همه چیشون الهام گرفته از تمدن‌های قبل از خودشون بوده که توی سرتاسر قلمروی پرو تا 5000 خورده سال قبل قدمت داره. آخه ببین تو ماچو پیچو چی پیدا کردیم؟ می‌بینی شاهین گوگولی بگولی نشسته اینجا. چه رخی نکشیمون. شوهرم آخ قانون شکن‌ها رو ببین، رفته بودن جای نباید بری توی سیرکت 2. حالا بگو ببینم این سیرکت 2 که تو رفتی ما نباید میرفتیم چه جوری بود؟ فرق داشت؟ نصفشو رفتیم بعد دیگه فهمیدن و دیگه همونجا موندیم. به اون قسمت بالاترش نرسیدیم ولی خب خوب بود، ویو خیلی خوبی داشت. بعد با تولیدانم صحبت کردیم که چرا از اول سیرکت دور نگرفتن. گفتم بخاطر اینکه زمانی که تعداد مشخص شده بود دیگه اون سیرکت 2 چون خیلی پاپولاره و از 6-7 ماه حتی تا 9 ماه قبلش رزرو میشه دیگه جا نداشت برای تعداد جمعیت ما. من که از اینم راضی بودم، واقعا قشنگ‌ترین منظرهای زندگیمو اینجا دیدم. فقط لاما نداشت دیگه، دوستش هم لاما یا اون آلپاکا رو اگه بخوایم باهاش عکس بگیریم اون فقط توی سیرکت 2. جدی میگی؟ چت جی پی تی گفته بود تو سیرکت 3 بالا بود.
نه. به عنوان اختتامیه برنامه اومدم 2-3 تا از آهنگای EDM مورد علاقه‌مو گذاشتم تو گوشم با همون منظره‌های بی‌نظیری که اونجا بود و واقعاً بهتون پیشنهاد می‌کنم که اگه اومدین قبل از اینکه اینجا رو ترک کنین حتما این کارو بکنین. اصلا انقدر من رفتم تو فضا با اون آهنگا که اصلا خدا میدونه. اصلا اون منظره رو که می‌بینی یهو این آهنگای EDM که میاد تمام سلولای بدن آدم مثلا دوپامین توش ترشح می‌کنه. اتوبوس اومدیم پایین، یه جای دیگه داشت اتوبوس که ناهار بخوریم رو به ساین ماچاپیچو، علامت ماچاپیچو و رودخونه زیبایی که از کوه سرازیر شده. ببین چه منظره‌ای هم داره. بچه‌ها نشستن بالا. به به اینجا قراره غذا بخوریم. رو به این منظره زیبای رودخونه و کوه. بچه‌ها هم مشغول عکاسی حرفه‌ای. حال میکنه. چه منظره ایه جلوی منظره ماچو پیچو. برای اینم از گروه ما که همچنان منتظرن غذاشون برسه، چون تعدادمون زیاد بودش دیگه نصف میز آوردن، نصف میز هنوز مونده. تعدادمون 20 نفره، یکم داره طول میده ولی در کل ما داریم با این منظره حسابی لذت میبریم. و خوش هندیمون هم اومد که قرار 3 نفری بخوریم. ولی به فکر کن با این منظره توی پرو غذای اصیل باستانی پرو خوکشه هندی. ببین توی این قاره گاو و گوسفند و نمیدونم این چیزا که نبوده، آلپاکا میخوردن، خوکشه هندی میخوردن. توی آمازون و اینا هم که یه سری کرمای گوشتی هست، اونا هم فکر کنم خوشمزه باشه، اونا هم امتحان میکنیم. ولی غذاشون فرق داشته با قاره های ما. چرا بعضیا اینا رو میبینن مثلا یهو میگن که وای این چی بود خوردین، وای این. حتی اونایی که مذهبی نیستن هم باز چندششون میشه چون که فرق داره با چیزی که بهش عادت دارن. بابا تو این قاره نبوده گاو و گوسفند و مرغ نبوده، اینا رو میخوردن. قضیه مذهب نیست، یه ذره خیلی واضحه همه چیش. بابا خب همین بوده دیگه. حالا مثلا اینا چون چیزای دیگه رو نداشتن دیگه نباید غذا میخوردن، خب اینا رو میخوردن دیگه. خیلی هم عالیه. به قول تو عادت نداریم. خب گوشت آلپاکا هم سفارش دادیم. گوشت قرمز اینجا در واقع آلپاکا بوده دیگه. بار سومیه که تو این سفر داریم آلپاکا رو امتحان میکنیم. دوتای قبلیشو احتمالاً توی ولاگ مخصوص غذاخوریمون دیده باشین. این دفعه دیگه اینا همش اومده تو همین ولاگ. گوشت آلپاکا قبلا تجربه کردیم، یه چیزی بین شیشلیک گوسفند، گاو، مرغ، بلرچین، نمیدونم یه چیزی بینابین گوشت قرمز و سفید بوده. این دفعه که دیگه قشنگ استیکشو مشتی برامون آوردن، می‌خوایم ببینیم چه حسی داریم. تجربهمون از آزمایش آلپاکا تکمیل بشه. این خوکچه هندی و من و والا و امیرحسین ستایی با هم خوردیم، ولی چون فقط یه دونه کله داشت، کلهشو ستایی با هم زدیم به چنگ و دندون و اینا. والا الان اینکایی بهمون دست داد. والا داشت میگفت ما ستا الان یه پیوند خاصی داریم، چون که یه کله یه دونه خوکچه هندی و ستایی با هم دیگه خوردیم و الان دیگه هیچ اثری ازش نیست که بهتون نشون بدم. دیگه آخرین قسمت خوکچه است که دیگه من دارم با اجازهتون می‌خورم. دندون و چشم و همه چیزم تو صورتمون. خیلی حس چی میگن اینکایی بهمون دست داد. ما ستا الان برادران اینکاییم. سلامتی. هر روز کلی غذای اضافه که میمونه میاریم میدیم به سگا. اینجا خیلی سگا گرسنن دیگه، همینجوری غذا رو میندازیم که بخورن. هم گوشت و سیب زمینی خیلی هم دوست دارن. غذامون رو خوردیم و باز دوباره تو این شهر زیبا کنار این رودخونه خروشان داریم قدم میزنیم سمت قطارمون. بچه‌ها واقعا کاش یه 2 ساعت دیگه اینجا وقت داشتیم، نه؟ حیفش. صبح روز آخر در کوسکو اومدیم آخرین صبحونه رو تو هتل بخوریم و بریم سمت فرودگاه با بچه‌ها. این دفعه هم توی حیاط نشستیم به جای اون. فضای داخلش اونجاست، اومدیم بیرون نشستیم. خیلی عالی بود. حالا هتلش که چیز دیگه بود واقعا. من می‌دونم از هتلش هم خیلی خوش گذشت. هوا که عالی بود و به تعطیل نمی‌شد. واقعا جاتون خالی. آره دیگه اینو بزنیم و بریم فرودگاه، بریم سمت آمازون. در اون خیلی هیجان دارم.
کرم اینجا کنیم. دیگه من دوباره از اول نگیرم دیگه، ببخشید تازه ضد آفتاب زده بودم. میوه‌های استوایی هم داشته شبیه قلب شد که ما اصلا نمیدونستیم تا حالا هم نخورده بودیم. اینو بهش میگن سویت کیوکامبر که بهش گفتیم برامون درست کنه و چیکونه بزنه ببینیم چیه. این بابا زنه چیلی مویا. این در واقع اسم محلی این میوه است که حالا می‌خوایم بخوریم ببینیم چه طعمی. اینی که دست من می‌بینی سرشیره. یکی از بچه‌ها صبح پا شده رفته بیرون از سوپرمارکت محلیشون سرشیر آلپاکا گرفته. خیلی هم خوش طعمه، من که خیلی دوست دارم. شبیه به سرشیرای معمولیه ولی همه آلپاکا میده. همه آلپاکا. این خیار شیرینه رو من امتحان کردم، خیلی باحاله. اصلا انگار که طالبی رو با طعمزه خیار قاطی کرده باشی. اون یکی میوه‌ام که بیرونش شبیه قلب بود، قلب سبز بود، دیگه الان اثری ازش نمونده، این هسته‌هاش مونده. خیلی باحال، حالتش مثل جک فروت بود با اون که بیرونش انقدر فرق داره و طعمش رو بخوام توصیف کنم یه چیزی بین انبه و آناناس و موز حتی و یه ذره هم طعم آدامس میداد. در کل خیلی میوه جالبی بود برای من که کاملا جدید بود. رسیدیم به پایان سفرمون توی ماچو پیچو و کوسکو. حالا داریم میریم سمت جنگل آمازون. 1.5 ساعت پرواز داریم تا لیما، بعد از لیما میریم جنگل آمازون. متاسفانه شهر کوچیکش خیلی به همدیگه پرواز نداره، برای همین مجبوریم بریم لیما و دوباره از اونجا پرواز کنیم به جنگل آمازون و حالا امیدوارم که شما از این ولاگ لذت برده بوده باشید. آره واقعا من که خودم اصلا پرم ریخته و یکی از قشنگ‌ترین جاهایی بود که تو زندگیم بهش سفر کردم. دیگه میریم برای ادامه این ماجرا توی جنگل‌های آمازون شهر ایکیتوس و دیگه از اونجا با قایق میریم جنگل آمازون. تو ولاگ بعدی با ما همراه باشید. تا اینجاش که واقعا خوب بوده، بریم ببینیم بقیه‌اش چجوریه. تا ولاگ بعد بدرود.